رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، برنامه‌ای که امروز تقدیم شما می‌گردد برنامه منبر مهاجر و 378می این برنامه است که عنوان برنامه‌ای که گذاشتیم جایزه صلحی که به خون قابل جان داده شد. به خاطر چی برنامه را با چنین نام در امروز گذاشتیم و می‌خواهیم که در روی کدام مسائل و روی کدام قضیه ها امروز در برنامه با ملت و مردم عزیزمان صحبت نماییم. همه ما و شما هر روزها در کشور عزیزمان بیرون از آن یک مصیبت بالای ملت خود می‌بینیم، یا چند تاجیک در قزاقستان کشته شدند با هر سبب، یا در قرقیزستان، یا در ازبکستان، یا در روسیه، یا در ترکیه، یا در اروپا، یا در امریکا، یا در حتی تاجیکستان که هر روز زندان شده ایستاده است با تهمت و کشته شده ایستادند. یعنی همه اینها این سایه ابری که بالای ملت ما و شما پدید آمده است برای هر یک تاجیک و تاجیکستانی معلوم است و میداند که در کشور ما و شما چی میگذرد، که این خودش دلالت از یک حاکمیت مطلق دیکتاتوری است که بالای ملت و مردم ما تا امروز ظلم دارد و پنجه آهنین خود را بالای این ملت به شکل به قبضه آهنین خود تمام ساحه های حیاتا مهم این کشور را زیر اداره و زیر تسلط خود قرار داده است. امام علی رحمانوف از همان آغاز صلحی که میان اتحاد مخالفین تاجیک امضا کرد در 27 ایون سال 1997 و تقریبا تا سالهای 2002 3 4 5 حتی تا وفات استاد نوری، یعنی براش خیلی اهمیت جدی داشت تا اینکه در همان سالهایی که استاد نوری زنده است باید که صاحب جایزه نوبل شود. و ما میدانیم که صاحبان جایزه نوبل یکی از یعنی که جایزه های معروف است که در دنیا به خاطر نه اینکه برای هر بخشای گوناگون میدهند و این چنین به خاطر صلح هم جایزه دارد که خیلی از مردمان زیاد اون را گرفتند. مثلا دارنده جایزه نوبل سروزیر کشور بیرما هم داشت که به قتل عام و گنوسید مردمش گناهکار شد و اون هم هیچ سود براش نداشت که جایزه نوبل هم داشت و اون یعنی که گنوسیدی که انجام داد یعنی هیچ تأثیر در حالت و وضعیت اون نکرد، همون هم جایزه نوبل داشت. خوب دیگر اون زن بود و نه بمانند اگر چنده که دهشت ها در کشور بیرما میانمار شد گذشت، همه ما شاهدیم که چند سال قبل بود، ولی یعنی گویا سکوت کرد در یعنی که قتلی که بود یا اینکه از دستش اداره کار نآمد. اون این مسئله جای خودش، ولی باز هم جامعه جهانی از یعنی که کارناشایان بودن این زن اعلام کردند و خیلی از یعنی وضعیت و حالت برای مردم گفته شد تا اینکه مردم بفهمند که چی وضعیت و چی حالت در اون کشور میگذرد. و رحمانوف دقیقاً تا وفات استاد نوری همیشه میخواست که این جایزه را در حیات استاد نوری بگیرد و اون هم زنده باشد و این معنای خیلی بزرگ داشت براش، معنای بزرگ به شکلی که گویا یک طرف صلح دیگر هم زنده هست ولی من هم چی؟ یعنی من هم همین یعنی که جایزه صلح میگیرم. ولی خوب دیگر در دالان‌های زیادی از حکومت این رد و بدل ها میشد تا اینکه این جایزه را به امام علی رحمانوف اعطا کنند و او دارنده جایزه صلح نوبل. و رحمانوف این یعنی که خشم خودش که نتونست در جامعه جهانی خودش همچون یک معرفیگری یعنی شخصی که گویا با کشور صلح آورده است، چون که دنیا و عالم و شهروندان کشور کور نیستند که رحمانوف کیست. رحمانوف یک شخصی نبود که از میان هم نیروهای مخالفین و هم از نیروهای که یعنی فرانت خلقی از این دو میان بروید و اون هر دو طرف به صلح بیارد و قدرت از دست هر دوش بگیره
یعنی و کار کند که این کشور به یک صلح برسد. اگر چنین میشد یعنی امکانی چنین جایزه را دادن برای شخصی که از میان دو طرف برخاست و این کار انجام داد. در حالتی که چنین کار نبود، رحمانوف یک طرفی جنگ بود. رحمانوف شخصی است که دستش با خون این ملت یعنی آغشته است و یعنی که 500,000 تاجیک از زیاد کشته است و تا امروز هم ادامه دارد به همان قتل و کشتار و همان کشتارهایی که در این سالهای یعنی که مدید طولانی انجام داد و اینک ما سال 2026 با 35 سالگی استقلالیت میرسیم و 34 سالگی حاکمیت امام علی رحمانوف که این هم برای یک دولتی که یک سال به استقلال شده بود رسیدنش و استقلالیت از او را بودند و دزدیدند. یک گروه جنایت پیشه و یک گروه دزد و غارتگری که با زور، با کمک اجنبی ها، با کمک روس ها، با کمک همین یعنی که اسلام کریموف توانستند که اداره قدرت از دست حکومت مراسای ملی که از تمام اقشار گوناگون ملت اون دولت و حکومت اداره میکرد یعنی به اون رسید. خب در این مسائل ما برنامه های طولانی زیاده داشتیم، چه در مسئله صلح و چه در مسئله اجلاسیه یعنی 30 سالگی اجلاسیه بود که خب برای همه این برنامه را تقدیم نموده بودیم که در 30 و چند بخش و مردم هم از وضعیت و حالتی که در آن شب و روزها میگذشت دیدند. مطالب شخص مقاله میخواند، از اون خواند، شخص ویدیو میدید، از ویدیو دید که این برای افرادی که میخواهند از واقعیت تاریخ ملت خود آگاه باشند چیزی برای این ملت تقدیم نمودیم. و موضوع اساسی که ما میخواستیم امروز بگیم موضوع همان صلح، جایزه صلح لیو تالستوی که امام علی رحمانوف در مسکو همون جایزه صلح لیو تالستوی یعنی که براش اعطا نمودند. و عجابت کار در این است که دقیقاً در شب و روزهایی که یک شهروند کشور ما و یک کودک و یک طفل نابالغ قابلجان علیف در روسیه از طرف یک یعنی ملتگرای روس، یک فاشیستی روس کشته می شود، به قتل می رسد و بازم امام علی رحمانوف اصلا اهمیت ندارد. سفر ژاپن برای او از ریخته شدن خون این ملت برتر و بالاتر و با ارزشتر است. رفت سفر ژاپن، اگر چنده که سفر از قبل طرح ریزی شده و آماده شده باشد هم پرزیدنتان کشورهای مردمی، پرزیدنتان کشورهایی که آنها واقعا هم از ملت و مردم خودشان از طرف آن ملت و مردم انتخاب شده باشند، آنها هرگز در چنین روزهای سخت و وزنینی که بالای ملتشان، بالای مردمشان، بالای شهروند آن کشور می آید هرگز یعنی سفر نمی کنند. حتی ملاقات و واخوری های مهمی که داشتند و دارند آن را به تعویق می اندازند و می گویند باید وضعیت به شکل دیگرگون و آرام شود تا اینکه پس از آن من آنچه که مقرری بود برای حیات کشور و مردمم آن را عملی نمایم. خوب درست ما این مسئله را در میرزیایف دیدیم، در یعنی تا چنون دارد صادر جپروف دیدیم در قضیه هایی که چند ملاقاتش لغو کرد به خاطر مصیبت هایی که بالای قرقیز ها آمده بود. یعنی ما اینا در چندین کشورها دیدیم که چنین عمل و چنین کار را پرزیدنتانشون در مقابل همه اون پروژه هایی که تا اون روزی رسیدن مصیبت شده بود و روزهای مقرری بود، اون یعنی که سفرها، اون ملاقات ها، اون یعنی که لایحه هایی که قبل از رسیدن این حادثه مثلا پرزیدنتون پروژه میکشن که فلان تاریخ در فلان جا باید وا بخورن، اونا نمیدونن که از علم غیب آگاه نیستن که فلان تاریخ فلان گپ میشود و فلان تاریخ همون گپ شد، ولی در حالتی که اون قضیه باید انجام میشد. به خاطر این مصیبت پرزیدنت مردمی و پرزیدنتی اگر منتخب مردم باشد حتما اون چیزایی که قبل طرح ریزی شده بودند و باید که انجام میشدن کاملا باید توسط اعلان لغو شوند و اونها هم با فکری گویا اینکه کار بر بالای این ملت شده است و ما برای یک طفل 10 ساله تاجیک هم
ملاقات های در سطح جهانی باید صورت می گرفته، این دولت را لغو میکنیم. یعنی من که پرزیدنت و پیشوای ملت میدونم، یک قابل جان 10 ساله برای من از امپراتور ژاپن و از پوتین ارزشش بالاتر است، در حالی که اصلا چنین یعنی که قضیه امکانی یعنی که توقف کردن آن از طرف رحمانوف وجود نداشت. چرا؟ چون که اصلا قابل جان تاجیک ملت شهروند هیچ چیزه برای رحمانوف اصلا ارزش ندارد. انا همین جاست که ما چیکار میکنیم؟ میگیم که رحمانوف منتخب و از طرف ملت و مردم انتخاب نشده است. خب در قضیه قابل جان زیاد گفتیم و دیگر زیاد صحبت کردن هم الحمدلله برادران و حتی مردمان زیاد دیگر از تمام اکناف دنیا، تمام امت حتی میتوانیم بگیم که در قضیه قابل جان علیف با ما یک جا شدند، با ما هم نوا شدند، با ما هم درد شدند، با ما غم شریک شدند، غیر از حاکمانمون که رحمانوف و مقاماتی یعنی کشور هست. اگر چند یک صحبت ها کردند و یگان نتیجه های نداده است و نتیجه هم نمیتید. چرا نتیجه نمیتید؟ به خاطر آن که یعنی برای اینا اصلا اهمیت و مهمیت شهروند این کشور یعنی که ندارد. امام علی رحمانوف دقیقاً در همان شب و روزهایی که این حادثه یا این فاجعه یا این یعنی قتل صورت گرفت سفر به ژاپن داشت و پس از آنجا آمد به مسکو و در مسکو اشتراک نمود. در سنت پترزبورگ چی گپ شد؟ در اونجا برای 3 راهبری کشورهای آسیای مرکزی جایزه صلح لف تالستوی را دادند. واقعا خیلی خنده خریش است و خیلی خنده دار است که یعنی امام علی رحمانوف میخواست که جایزه یعنی که صلح نوبل را به دست آورد و آمد به روسیه، در حالی که رحمانوف خودش در تاجیکستان اساسگذار صلح و وحدت میداند، در حالی که رحمانوف نه اساسگذار صلح است نه اساسگذار وحدت است. رحمانوف نه یک شخصی است که اون به این کشور صلح آورده است و نه در صدد آوردن صلح به این کشور و به این دولت و به این ملت تا امروز بوده است. پس چرا چونین کار حکومتی یعنی ما برای او چونین یعنی که صلح چونین جایزه اعطا گردید؟ که این هم یکی از سوالهای مهم تاریخ است که باید هر یک شهروند این کشور این قضیه را به خوبی بداند، به خوبی بفهمد تا اینکه قضیه براش کاملا آشکار و قضیه براش کاملا فهم گردد. بله، رحمانوف هرگز نمیخواست که در مقابل میرزیایف، در مقابل صادر جاپاروف جایزه صلحی اگر همین لف تالستوی هم باشد باید او خودش تنها باشد. یکی از یعنی اخلاقهای امام علی رحمانوف، یکی از اخلاقهای امام علی رحمانوف انا همین است که تنها باید او خودش باشد، هیچ کسی دیگه در بر او نباید باشد. یعنی یک خصلتی یعنی بزرگمنشی، ولیچمنشی برای یعنی یک شخصی که میخواهد خودش تنها باشد، یعنی انا ربکم الاعلی، که الله سبحانه و تعالی یعنی که الله یگانه و خالق یگانه و هیچ شریک برای الله وجود ندارد و اون بی نیاز است از همه آنچه که یعنی که بشر یا مخلوقات و اون نیاز دارند. ولی رحمانوف سخت آشفته می شود. اگر او حتی دونالد ترامپ هم در برابرش می بود، خودش می بود برای دونالد ترامپ هم اگر جایزه صلح لف تالستوی می دادن، مبادای اگر به شرط دونالد ترامپ به سنت پترزبورگ دعوت می شد، تنها دونالد ترامپ و تنها رحمانوف و پوتین و همینجا هم رحمانوف راضی نبود که در مقابل او حتی دونالد ترامپ هم
جایزه صلح لیو تالستوی براش داده شود. جایزه صلح لیو تالستوی کن ارزش نداره اصلا. گپ درباره اون میرود که هیچ نفر نباید که با او همراه باشد. انا همین از خصلت رحمانوف، یعنی اخلاق رحمانوف. تا اونجایی که ما میدونیم، تا اونجایی که ما 24 ساعت تحلیل میکنیم وضعیت و حالت و اون چی که میپرسیم میبینیم، یعنی رحمانوف نمیخواهد که هیچ کس در مقابل او در هر جایزه، در هر چیز شریک باشه. هم پرزیدنت خودشه، هم رئیس حکومت خودشه. دقیقاً هم پیشوا خودشه، هم اساسگذار خودشه است. یعنی هیچ کسی دیگر در کشور نباید که غیر او باشد. تنها امام علی رحمانوف خودش است و اون خودش حاکم مطلق و اون خودش پیشوای ملت و اون خودش اساسگذار صلح و وحدت و اون خودش پرزیدنتی غیر منتخب 34 ساله این ملت است که تا امروز بالای این ملت حکومت دارد و بالای این ملت با یعنی که همه آن ظلم هایی که نموده است و اون ظلم هاش هم تا امروز ادامه دارد، که این یکی از دلایل دیگری موثقی که برای ما و شما هممون معلوم است که ما تاجیک و تاجیکستانی هستیم، یعنی که میدونیم که رحمانوف کیست. خب بالا با پسش باز بدبختیش در اینجاست که اولین کسی که جایزه نوبل در همین یعنی مسکو در سنت پترزبورگ داده شد با امام علی رحمانوف بود. نه، با کی بود؟ با صادر جاپاروف. واه، صادر جاپاروف کی است؟ صادر جاپاروف شخصی است که هم چند سال پیش بود که پرزیدنت از زندان برمد زد گرفت. فکر که گویا محمد علی حیات از زندان میزنه میبره، قطعی سید عمر حسینی، قطعی برادرای دیگر زندانی و دولت هم میگیرن از یعنی رحمانوف کار انجام میتین. درست یعنی که دقیقا همین شکل فکر کنی و گویا همون با مسکو دعوت نشود در مقابل توقایف یا که در مقابل میرزیایف چیکار میکند؟ براش جایزه داده میشود. اکنون خودتان یک تصور کنید که من چی گفته ایسم. یعنی انا همینه در یعنی که پیندارتون یک کم ترک فکر کنید تو اینکه براتون قضیه کاملتر فهمه شود که رحمانوف 34 سال ظلم کرد، قتل کرد، کشت. یک عروسکی کامل کرملین هر امر کرد براش امرش انجام شد، امر یعنی که اجرا شد. یگان گپ پوتین و یگان گپ یلتسین نه نبود، یعنی تمام کار انجام شد با اسلام کریموف، با یلتسین، با پوتین، رنگی که غلام حلقه برگوش. درست ولی پخت در میان میاد یا تورمچیک در مقابل رحمانوف چیکار میکند؟ یعنی که جایزه صلح لیو تالستوی پیش از رحمانوف براش پوتین میتیه. اگه با گفتی امو تاجیکو که کوزای نو آوش خنکای کوخی اگه خیلی با هر سی باشه یعنی که میرزیایف با کم ترک با ترک یعنی که پیش ترک از یعنی کی از صادر جاپاروف دولت گرفتگی سال 2016 و این صادر جاپاروف او قدر سال نشده است، یعنی که 5-6 سال از گرفتن قدرت شده است و تقریبا یعنی که این دلالت بر چی میکند؟ این دلالت بر همون میکند که شخصی جدید است. و این صادر جاپاروف قبل از رحمانوف پوتین و همون یعنی که خب البته این با تدارکات پوتین می شود که براشون این جایزه های عطا شود. صادر جاپاروف قبل از رحمانوف دست به جایزه یعنی همون لیو تالستوی می شود و پس از اون امام رحمانوف فریاد میکنن. اگر یعنی که شخصانی که نوار رو دیده باشید خواهش میکنیم دیگر نوار بعضی نوارها را گذاشتن هم فایده نداره، یعنی که نوارها را بدروید تماشا کنید. ما تنها گپ میزنیم و ماهیت اساسی اون چیزی که باید ملت و مردم بفهمد براتون میگیم. یعنی چهره رحمانوف باید هر نفری که میخواهد رحمانوف بفهمد و ببیند یک بار بدرویه همین یعنی که جایزه سپاریدن صلح جایزه صلح لیو تالستوی در سنت پترزبورگ تماشا کنه با اشتراک پوتین و میرزیایف و یعنی توقایف هم هست در اونجا، رحمانوف و یعنی که همه اینها. ولی این سه عروسک یعنی که جایزه دادن و از همه بعد
و از همه برای رحمانوف طاقت نمیکردگی ترین چیز چی است که دویم نفر و این جایزه صلح لیو تالستوی اون مشرف کردی و باز از دست یک نفر گکنت یعنی میرزیویف میخندد، یعنی خب صدر جپاروف میخندد در جایزه را گرفتن، ولی رحمانوف وقت میگیره روش ترش دیگه میگوی حوزی پترینگست میکفه پدن علت بایی، یعنی که چیزی دودگیش همیتا قوقو دختگی. اگه شما فکر میکنی که این برای همو قابل جان بود نصرانیوش نبود، اگر او طریق قابل جان 1 میلیون تشه بکشند پشورش نمیبره. باور نمیکنی زنکی شیرخوار، زنک یکی کودک شیرخوار، کودک 9 ماهه داره برد از زندان پرتش مجه چپنش نپرید پدن علتا. شما فکر میکنی برای مردن قابل جان و کشته شدن قابل جان رحمان و زیقه وابشه والله پشورش نمیبره. ای مسافد 90 ساله را میبره زندان میکنه وابشه اهمیت نمیتیه. کودک 9 ماهه شیرخوار داره زنک رخشانه حکیم و کودک در بیرون موندگی میبره ترمش میکنه با پلاش هم میگه بزنه بگیره. این دزدی پدن علت یعنی که به این شکله. ولی ببینید که روش خیلی این هدف از ناراضگی و قهر کردنش برای این است که برای چی شما یعنی محمد علی حیتی قرغیزستان یعنی که در زندان بود، حکومت پیشنه زندانش که بود او برومد که شما او را جایزه دادی پوتین پیشایمن حقلا بعدی من ندادی شوخی نه او را باید پیشای کی دادش پیشای رحمانوف داد و دوم رحمانوف داد و رحمانوف هم تا سرش بزیب کردگی رو ترش شدگی پدن علت یعنی که خیلی دیگه در انتظار جایزه صلح نوبل بود ولی جایزه صلح خب لیو تالستوی براش داده شد. اکنون من در تلگرام اصلاح هم نوشتم، در فیسبوک هم نوشتم که 25,000 نفر یعنی که اون چیزی که در فیسبوک بود خوندش همه میبینی میدونن، در تلگرام اصلاح هم پرتوفتیمش. یعنی هدف از نوشته من همین بود که شما دقتید یک اعجوبه تاریخ را رحمانوف که ریش ببینه حیز میبینه. رحمانوف وقتی این ریش میبینه ریش برای رحمانوف یک یعنی چی میگن یک جذبه دارد که الله سبحانه و تعالی برای ریش برای مردانی ریشدار جذبه داده است که رحمانوف با دیدن مرد ریشدار حیز میبینه، مردک حیز میبینه. اکنون خداوند مسخرش میکند به شکلی که جایزه لیو تالستوی چیکار میکنند برای یعنی که همین خیل شخصی که از ریش نفرت دارد ریش بد میبیند براش جایزه صلح لیو تالستوی میتین که ریشدارترین مردی تاریخ های ماشاءالله ریش چند بود داخل لیو تالستوی دیگه که همه عکسش دیدید و میدونید که چقدر ریش دارد. این دلالت از آن میکند که هر چیزی که تو میگریزی الله میارد مسخر میکند و همون چیزا بالای تو تحمیل میکنه. ریشای همین ادیبا و غیر ابا عبدالله رودکی را دیگه نتونست دیگر ریشای لبوی کسا متکاگه دامو صورت و در هر کجا در حالتی که همو گذشتگی ما هم ریشاش رنگ ریشای لیو تالستوی بود، در حالتی که لیو تالستوی او بزرگای ما ریشه یاد گرفتگی موندن شد و ریشی یعنی که اجداد ما موندگی سنتی بود و معلوم بود که ریشی سنتی ریشی گذاشتنی کلان و یعنی که بروتاشون کم کردن این از سنت رسول اکرم. و ببینید که الله سبحانه و تعالی با شخصی بدبین ریش جایزه صلح لیو تالستوی ریشدارترین مردی تاریخ براش اعطا شد و اون هم یعنی که با کدام یک خواری و ذلت به عزتی الله برای رحمانوف اون جایزه را داد، در حالتی که اون جایزه اون ارزش هم نداره. رحمانوف اگر یک چیکارش کردنی باشیم جایزه یگون چیز فایدهش نداره، اگر جایزه نوبل هم میگرفت یگون چیز رو از زندان شدن یعنی منع نمیکرد، هیچ چیز این چیزایی که خچه به خچه مونده است پریکاسنوی نیست یعنی داخل ناپذیری و او پیشوای او پدر لعنت او را هیچ کس حق نداره که از سالهای جنگ شهروندی هم دلاشا بکواد. خب یعنی که نگون چیز شکفتن طبق قانون پیشوای ملت حق ندارد، ولی وقتی که روزش رسید خیلی که برات جایزه یعنی که لیو تالستوی ریشدارترین مرد دنیا را میتیند و با پس از یعنی که صدر جپاروف یعنی که جایزه را میتیند انمینا یعنی که آغازی به احترامی آغازی یعنی بدبختیتی رحمانوف است. هم یک نوار در تلگرام است که رحمانوف در پیش پوتین است، همون بمونه تو اینکه ببینیم تو اینکه مردم هم ببینن
رحمانوف به کدام شکل است؟ یعنی نوا را میتونه مونده؟ بله. خب نواره که همتون البته اکثر مردم دیدید که رحمانوف در کدام وضعیت و در کدام حالت است. تماما در دخی خودش نیست. الحمدلله در یک حالت خیلی وخیمی روحی و معنوی قرار دارد. حتی در وقت گپ زدنش همیت تترک پترک همجا قامی وقتی که همی جان به حلقم میرسه کو، یعنی که در حدیث داریم ان الله یقبل توبه العبد ما لم یغرغر، الله سبحانه و تعالی قبول میکنه توبه بنده را در حالتی که در اینمی جان به همه حلقم رسید. ای خدا من توبه کردم دیگه نمیکنم این کارا، دیگه توبه قبول نیست. یا که دیگه چی است؟ حتی تطلع الشمس من مغربها، وقتی که آفتاب از مغرب ببروید بعد در اون حالت توبه انسان قبول نیست. ولی رحمانوف والله الله شاهد است همون حالت های بخت برگشتگیش، همون حالت های بدترین وضعیتی که هست این روزها قرار دارد. یعنی آیا جایی که قریب است کنم قریب شب مونده تا اینکه مردممو Во-первых, спасибо за приглашение, теплое. Конечно, то, что произошло, это неожиданно. Такие преступники хватает сейчас в мире. Мы в очень сложном мире живем. Но то, что происходило, уважаемый Владимирович, большое спасибо сами сейчас, чтобы тщательно со стороны наших правоохранительных органов. Хочу вас поблагодарить за то, что приняли приглашение, приехали. Но начать нашу двухстороннюю встречу хотел бы со слов искреннего соболезнования и вам, и семье мальчика из Таджикистана, который погиб несколько дней назад. Совершение терактов в отношении детей – это особенно отвратительное преступление. И без всякого сомнения, следствие будет доведено до конца, и виновные, если их несколько человек, безусловно, будут наказаны в полном объеме. Повторяю еще раз, меня шокировало просто это преступление. Как уже сказал, преступления подобного рода вообще выходят за грань понимания, но если совершаются вот такие теракты, совершаются еще в отношении детей, то это вызывает особые чувства. Прошу передать самые искренние слова соболезнования семье погибшего мальчика. یعنی همین لرزیدن ببینه، همین وضعیت و حالت قرار داشتنه که انسان در حالت سکرات قرار داره. Должны быть наказаны самым страшным. Я надеюсь, что это будет на вашем контроле. Да, так и будет. И виновные должны быть наказаны самым страшным. Я надеюсь, что это будет на вашем контроле. یعنی همین چیزایی که сейчас в мире, мы в очень сложном мире живем. Но то, что происходило, уважаемый Владимирович, большое спасибо сами сейчас. چون چی میگه پد؟ یعنی که بیچاره رنگ بین حال پرس، یعنی رنگ رحمان فنیگه کنی حال شب پرسه، رنگ رو رنگ لبلبوی کنی مایمون وره رو را بینه، چهره را بینه، پدنالت گفته است که اولای که همول یعنی کفارت الفجر. الله سبحانه و تعالی همین ترحقهم قطره را خداوند در همین روش نشان داده که چگونه یک پلید، یک خبیث، یک لعنتی را الله سبحانه و تعالی آورده است، یعنی بدترین حالت یعنی که وضعیت آورده است قرار داده است. اینا عزت از جانب الله های، ذلت از جانب الله های. محمد اقبال برآمد در مقابل 10 سال مبارزه برد، 20 سال مبارزه برد، کشتی شهید شد، مردانه زنیکر مردانه مرد. الحمدلله ثم الحمدلله یگان مشکل وجود ندارد. مبارزه بردم، کاری که باید انجام دادم، نتیجهش در دست الله است. کاری من انجام دادم در مقابل توست، تمام، من وظیفه من انجام دادم و ما علینا الا البلاغ المبین. ولی رحمانوف در 34 سال حاکمیتی که دارد، رو را بین، دولت بین، مردم بین، ناراضگی ملت مردم بین،
اینقدر ظلم و ستمی که تو انجام دادی، پس وضعیتی که تو داری چگونه هست؟ یک وضعیت خیلی بد، یک حالت خیلی ننگین. تاریخ این ملت مملو از فجایع، نفرین این ملت تا روز قیامت پیاپی بر تو و بر اولاد و بر دودمانی کثیف و پلیدی تو. این قدر ظلم و ستم بالای این ملت کردی، مساجد خراب کردی، مدارس خراب کردی، علمای دین کشتی. هر نفری که اون آگاهی، اون وعیت و اون فهم و ذکاوت دینی و ملی و فرهنگی داشت، با هر شکل عالم و زیایی دانشمند این ملت کشتی و فراری و زندانی نمودی. این در تاریخ این ملت ثبت خواهد شد. و این که تو میگوی من بردم عالم را جمع کردم و اکادمیکا را $100 دادم، الله لعنتت کنه پدر نعلت. این قدر ظلمی که تو کرده، این قدر عالمی که تو زندانی کرده، این قدر زیایی که تو زندانی، تو شرم باید کنی. وقتی استاد عبدالقادر رستم بردن زندانی کردن، باید میگفت استاپ، عبدالقادر رستم هر کسی باشد اون چی است؟ اون یعنی که از همین ملت است، از همین مردم است. شما حقوق این کار انجام دادن ندارید. باید که مردم چیکار میکردی خودت؟ باید که تو اون مردم به شکل یعنی که نمیموندی که، ولی تو خودت فرمان میتی عبدالقادر رستم زندان شود. شاکرجان حکیم و یک مرد بیچاره و یک وضعیت ناچار زندگی داشت، یعنی که به شکل بردی زندانش کردی، در مرگ مادرش ندید. چقدر مشکل بالای این ملت مردم آوردی. این همه چی است؟ این همه انا همون حالت و وضعیت هایی که وقتی که همین آدم همین چهره رحمان و میخوام بمونم که همین مردم دیگه اشکنه همین را الله سبحانه و تعالی به شکل همین تا آورده است، قرارش داده است همین رحمان و فضل در نزد همین ملت مردم که همین گفته است از خودش که من کی هستم، من یک پریستوپنیک، من یک جنایتکار، من یک شخصی هستم که یک چشم و قشو زدگی. همون یک حدیث است که در مدینه یک مرد بود، همین عروسا را چشمکی، دخترها را چشمکی میزد میگشت، بعد دعا کردن در حقش رسول اکرم و دیدیمش میگه که در وقت خلافت حضرت عمر بود، سقط حاجبیه علی عینیه، همین قشاش در بالا چشماش غلطیدگی بود، با همون پیریش هم همون پیری زینوکار چشمکی میزد میگشت مرد دخترها را. یعنی هدف چی است؟ هدف همی است که الله سبحانه و تعالی برای این ملت و مردم هر احادیث و هر روایاتی که ما میخوانیم تاریخ بسیاری وقتا تکرار میشود، ولی تنها فهم و وعی سیاسی در کار است که انسان ببیند و تشخیص کند که یک انسان چقدر کهری، یا مسافدای تاجیک چقدر نوری رو دارند. همین مسافد تاجیک لوبوش برن نگاهش که همین که مسافد عادی همین ملت، پدراتون نگاه کنه یه بار، نگه که پدری من نخش روی خداوند یه نور براش داده است. الله سبحانه و تعالی همون نور از این گرفته است. الله سبحانه و تعالی همون زینت مرد یک مسلمان که دارد، نگاه میکنی در روش بشاشیتی وجه ایمانی را در رو چهره اون میبینی، در روی همین پلید جز از یک یعنی که پیربوزبله احمقی گردن بلانی گازی گردن ببینید، گردن همو خیلی همو چیزای سلاق قدی هم گردنی همی پدنالت شکم نمیدونم و که کستون نمیدونم 89 های 90 های یعنی که 120 رزمیری کستون پدنالت شکم قوری صغیره وری، همه اینو دلالت از ان همین خون ملت خوردن و از ان همین به بدبختی آوردن ملت و مردم است. شما این حالت عادی نبینید. این خاری و ذلت است که نهایتش انا همین است. نهایت ظلم و استبداد و جبر و ستم بالای ملت انا همین است. انا همین کاری که رحمان و بالای ملت کرد و انا همین خیل نه جایزه ای راست پسند میکنه، نه یگون تیتول و یگون عنوان دیگه ای راست پسند کردن نمیتونه. یک انسانی که نه جایزه دارد نه تیتول دارد ولی یک انسان عادی است، اون به عزت‌تر، اون به قدرتر، اون به جایگاه‌تر، اون به عزت‌تر، اون دارای جلال و دارای یک شکوهی که یک انسانی که مسلمان است و میتواند برای ملت و دولتش یعنی که خدمت کند، الله برای اون میده. چون که عزت در دست جایزه نوبل، عزت در دست صلح یعنی لیف تالستوی، عزت در تیتولی پیشوای ملت، عزت در یعنی که اساسگذار صلح و وحدت ملی، عزت در حسابهای بانکی آفشوری در یعنی که انگلیا و در
ویرجینیا و در نمیدونم کشورهای دوبای در اینجاها حسابهای آفشوری داشتن، حسابهای بانکی داشتن نیست. عزت در داشتن گریم ها نیست، عزت در داشتن قصرهای با شکوه نیست، عزت در داشتن گروه های مسلحی که برای ملت قتل کردن میتونید هر لحظه استفاده بری نیست، عزت در مردم زچومارید کردن برقشون فروختن و بگوی که نه من میکنم همی کاره، یگان کس در مقابل من گپ زده میتونه. عزت تو در این نیست. عزت تو در داشتن یعنی همون خانه ای که قصر ملت، یعنی که ما نوارهای زیادی الحمدلله در بر ما میرسد که از همه منطقه ها بچه‌هایی که کار هستند سر کردگی هستند چخیل در خانه آزاده برقای والله قسم شرمای، در خانه آزاده چخیل برقای، در خانه رستم و در خانه شورخ چخیل برقای، در قصر ملت چخیل برقای، در همه جای شهر دیگه برق نیست. این دلالت از چی میکنه؟ دلالت از یعنی من از شما فرق دارم، من از شما فرقیت دارم. حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که الله سبحانه و تعالی برای او عزت، برای او شرف، برای او یعنی که الله برای او چی گفت؟ انک لخلق عظیم، تو دارای بهترین خلق بزرگ هستی ای محمد. و ببینید که وقتی می آمدن یک وفد یا یک گروه آمده رسول اکرم توصیف و تمجید کردن، ای محمد بچه پیشوای ما، پیشوای ما، یعنی که تعریف های زیادش کرد. بعد در پیش همون وفد رسول اکرم گفت من دوست نمیدارم که من با عنوان های زیاد نام بگیری، من بگه که محمد رسول الله، محمد پیامبر خداست، فرستاده خداست. همین قدر کافی است برای من. من از دنیا عنوان، تیتول، عزت چیزی طلب ندارم. و ببینید که امروز رحمانو در خانه در لاگش خواه پلید، ولی در هر روز 5 بار اشهد ان محمد رسول الله با صدای بلند مردم و امت اسلام نام اون محمد میگیرند. یعنی ببینید که عزت از جانب کیست و ذلت از جانب کیست. آیا شما فکر میکنید عنواندار شدن یک ظالم، یک قاتل، یک ملت کش، یک دین بدبین، یک فرهنگ بدبین، یک مردم و جامعه را به باطلاق کشیده است که از اون باطلاق باید حکومت جدید این باطلاق آورده، این پلیدی خان صلاتی مادر به خطا رفته را باید دولت آینده و بهترین وجه کار کند، با عالم، با دانشجو، با زن، با کودک، با جوان این ملت باید حکومت جدید کار کند تا اینکه آنها را توانند از این استرسی که بالای آنها این رژیم پلید آورده است آنها را از این استرس بردارد. و اون زبان فحش و اون زبانی که برای جامعه تاجیک اوچتا فلان کنم، خواهرتا فلان کنم در هر یک کشت اسلام و این ملت وجود دارد، این از همین پیامدها و همون یعنی که حکومتی که بالای این ملت آورده، یعنی با بدبخترین فرهنگ زبان شهر این ملت، زبان مرکزی تاجیکستان. وقتی که میگه تو نخونات چخیلیان سلانسی قطی میای میدروی، تو نمیدونی که اینجا خارجی ها میدرن. خارجی ها شکل صورت یگان کسا نگه نمیکنن، خارجی زبان و معاشرت و معامله انسان نگه میکنن. شهرونده معامله مقامات بمانند یا سگای معامله کارمند وزارت کارهای داخلی، تو بجای اینکه زبانی نیک داشتن برای کارمند مقامات و شهروندان این کشور به شکل تلقین کنی و با آموزی، مهر و محبت برای آنها با آموزی، دشنام و حقارت آموختی. پس برای حکومت جدید خیلی کار زیاد باید بکنن تا اینکه از این استرسی که این ملت این پلید و این کثیف و این مادر به خطا رفته آورده است، باید که این ملت از این پرتابگاه بیرونش نجات بتیه. همین جاست که باید ما و شما کار برای این ملتمون انجام تیم تا که پس از این شخصی که جانش به حلقوم رسیده است، وقت اینکه رسید از جان به حلقومه که جان باید از قالب و از بدن این کثیفی مادر به خطا رفته بیرون ببراید، بعد از اون این ملت باید کار انجام تید. و در این حالت اومده است دیگر نمیدونه چیکار کنه. رستم تو خانه میتی، پل میتی، براش پل، او دیگه برای ما مهمیت همین است که جنایت انجام شد و تو حتی تعزیه از زبانت نبرآمد که بگویی،
حتی اگر همون سگی که ای ژاپن برای پوتین دادن شیناک بود گرفت کلانش کرده پیش یاپونسا آورد نشان داد که اینا من سگی دادگی شما را کلان کردم، همون سگ بمبره رحمانوف تعزیه بیان میکنه، ولی برای قابل جان تعزیه بیان نکرد. شما از کجا فهمیدید تعزیهشه؟ رمضان رحیم زاده وظیفه وزارت داخلیش میکنه، یوسف رحمان وظیفه شورای امنیتش میکنه، پروکورور گنرالی، اینا مقاماتی هستند که کارشونه در عرصه همون قانون زکننده تلسم انجام میتن، ولی تو خودت پیشوای ملت میگویی، تو خودت پیشوای ملت میگویی. آیا قابل جان از ملت ما نبود؟ از ملت ما بود. آیا پدر قابل جان برای وزارت کارهای داخلی خدمتی نکرده بود؟ ملیسا بود. خب ما همه تاریخش در دست ما هست. آیا شما فکر میکنید که یعنی که بچه یک نفره که در وزارت کارهای داخلی کار کرده است کشته شد تمام قش فکر کرد؟ ولی نکرد. اما کارمندای وزارت کارهای داخلی انا میره خوب بفهمند که انا همین خیلی سگواری خدمت میکنی، بچه تا میکشن صداش نمیبراید. انا اینجاست بدبختی که باید شما دوستان از دشمنتان، کارمندان وزارت کارهای داخلی، کارمندان امنیت، کارمندان مقاماتی یعنی که انتظامی باید خوب با وضوح و آشکارا بفهمند که برای کی خدمت دارن. برای اگر تو بدونی که خوب یک پرزیدنت ظالم است ولی به دولت و به ملت خدمت میکنه، یعنی که اون کاری که میکند به خاطر آبادی دولت و ملت میکند، بلیسا میگم من برای دولتم خدمت دارم، خلاص ما میگیم احسنت راست میگوی. ولی رحمانوف برای دولت و ملت هیچ خدمت نکرده است، تنها کارش برای دزدیدن و غارت کردن این ملت است. شرم نکرده نش پروخرانی تلنی ارگان، یعنی که نمیدونه چی بگه، نمیدونه که چی گونه یعنی که همین قضیه را بیان کنه، چون زبانش برای گفتن تعزیه به ملت خودش نمیگرده، چون که زبانی که به خاطر یعنی که پریسلوگا یعنی که غلام یا که شهروندی که برای این غلام است اون نمیتوند همچون یک شهروند دیده و زبانش نمیگرده که حتی گپ زنه. برای چی؟ به خاطر که این برای تعزیه و برای خدمت این ملت یعنی که بالای سر قدرت ننشسته است، این برای ظلم و قتل و کشتار این ملت نشسته است و این است که هرگز برای ما و شما این بهبودی و خیر خوبی از این رحمانوف کثیف و پلید هیچ نفری از این ملت نباید انتظار باشد. ما آیا در اینجا گروزین گپ زد، بلاروس گپ زد، اوکراینز گپ زد، داغستانی گپ زد، چچن گپ زد، تاتار گپ زد، عرب گپ زد، یعنی که تمام ملت های دنیا گپ زدن. افغان گپ زد، ایرانی گپ زد، قرغز گپ زد، قزاق گپ زد، انگلیس گپ زد، تمام ملت ها گپ زدن غیر رحمانوف. رستم یک خونه شد، او خونه را خونه دزدی که تو گرفتگی برای ما یعنی میشه که انوشیروان بکشن یک خونهش بتین رستم بتر روزی که یه آدم امی کاروچی قفلانبای بچه را بزنه بکشن بتر یک خونه بتین رستم روزی امیر بار فکر که اسماعیل جان بکشن یعنی که بزننش با ماشین بمبره یا که یه نفر بگیره بکشش بعد بگن که خاک برای اسماعیل جان که کشتن یعنی یک خونه میتین برای ترا. روزی رحمانوف و فیروزه دختر تا قطی زویر یک خونه بتین برای کی اسماعیل کشتن. اگر همین عزیزمو طاقت داشته باشه خلاص گاب نیست. سامان جان بکشن برای رحمانوف یک خونه بتین. تو روزی در همین مسئله یا اینکه میخوای عدالت تنتنه کنه یا اینکه میخوای که یعنی که کاری که اون چیزی که تو میخوای همون بشوه. پس انا همیشه در نبیره و در فرزند خودتون اول فکر کنه، بعد از اون با مردم هر کاری که میخواه بازی میکنه یعنی که حقوق مردم او شمولیت میکنه، اونش بعد دیگه به شما وابستگی دارد، دیگه نه به ما وابستگی دارد. همین جاست که باید این ملت بفهمد دوستش از دشمنش جدا کنه. ما و شما قضیه قابل جان برای ما قضیه امت شد. این قضیه نیست که یعنی اینا همین خیلی عادی بگذره بروه. ولی ببینید که یک قابل جان 10 ساله چگونه میگم که بعضی خونها آنچنان رزانده شدنش آزمین تمام میشود که خیلی که حجاج ابن یوسف ثقفی یعنی سعید ابن جبیر را کشت و قبل از این که سرش بگیرد، البته اگر چنده که دیده بودش میفهمید که در مکه است، ولی حاکم جدید مدینه گرفت براش روان کرد همون یعنی که سعید ابن جبیر و گفتی گپا چی گپ شد؟ دعا کرد قبل از کشتار کردنش گرفتن. چی گفت؟ ای خدا من آخران نفر بگردان که قتل من از دست او است. یعنی پس از من دیگر این
حجاج نتواند کسی را کشته. 15 روز پس از کشتن سعد ابن جبیر کشته شد. این است. او نگیم که اون یک تابعی بزرگ بود و این قبیل جان یک کودک بود. نه، اون قبیل جان یعنی که اولی طفل معصوم بود، یعنی هیچ گناه از او سر نزده بود، یعنی اولی به بلاغت نرسیده بود. فرقیت در همین است که گاه بعضی خونها خیلی ارزشش بالا هست، خیلی امکان کار انجام میتوند بشود که در نزد الله اون معلوم است و در نزد ما و شما حکمت اون معلوم نیست. ممکن است من کشته شم و سبب یعنی از بین رفتن رژیم رحمانوف شود. در این هیچ کس یگان گپ گفتن نمیتوند. یا عربکش دستشان بکشته می شود و سبب برهم خوردن رژیم و سبب چپشدن رژیم می شود. هیچ وقت فکر نکنید که تنها اگر یگان آدم بزرگ کشته شود بعد از اون یگان گپ می شود. نه، بعضی من خدمت در افراد کوچک این ملت میدانم و همون خاطر میگم ریختن خون من سبب آزادی این ملت شود. این هیچ کس نمیتوند فهمیده. یا که یک برادری کوچکی ما و شما که در تاجیکستان یک عربکش است، یک زیلین فروش است، یک چکه فروش است، با یک ظلم کشته میشه، میترسد از تاجیک در داخل در خارج. اداره کردن دولت کاری آسان نیست. ملیسا چی کار میکنه؟ KGB چی کار میکنه؟ از قفای یتیموف چخیل آدم مونم؟ از قفای رمضان رحمزاده چخیل مونم؟ پروکرور گنرالی چی کار کرده است؟ یوسف رحمان چی کار میکنه؟ یعنی که مظفر یوسفی چی کار کرده است؟ قافلانبای چی کار کرده است؟ همین ها دلالت بر چی میکنن؟ دلالت بر آن میکنن که هر دقیقه که رحمانوف نفس میکشد و از بینیش دودی غم میبروید. اگر همین زندگی برای هیچ نفر شما خوشایند نیست. اون عزت در دست الله هست و ذلت هم در دست الله هست. خوب ملت و مردم باید قضیه را خوب بفهمند. مسئله وقتی که جایزه صلح یعنی که لیف تولستوی گرفتن، این یگان ارزش برای رحمانوف ندارد، این برای این ملت هم ارزش ندارد. جایزه رحمانوف جایزه این ملت نیست. جایزه رحمانوف، تیتول رحمانوف، عنوانهای رحمانوف جایزه این ملت و مردم نیستند. جایزه یک نفری کوچک این ملت که در هر عرصه انجام میتید، انا اونها جایزه های موفق این ملت و مردم و دولت هستند. ولی نه جایزه این پیر بوزبله احمقی که هر جای رفتگیش یک یعنی که چی میگن عنوان افتخاری میگیره و هر پرزیدنتی که میآید دکترای افتخاری براش میتیه. در حالتی که پتیو تام کردگی پتیوش نیک همین فقط در لوبای جبرا و در بالای مردای در بالای هر کجا برا در دستش یک کانسپکت میخونه و یگان گپ میگه. گویا که خیلی آدمی با عقل گفته گپا از با زبانش دو کلمه گپ ایجاد کردن نمیتونه. این از خواندن کتابی زیاد است که زیاد کتاب میخونه، عمرش در کتابخونی گذشتگی، به همون خاطر دو کلمه را به دیگر پیوست کردن نمیتونه تا اینکه آن چیزی که در داخلش است ببراید در پیش ملت مردمش صحبت کنه. میرزیایف تاجای میبره صحبت میکنه، همین طورم چی که صدر جعفرов هم میبره در پیش مردم با شکل گپ میزنه صحبت میکنه. ولی رحمانوف که 34 سال در قدرت فقط باید دستش کانسپکت باشه. قدر رستم گنگکش هم رنگ همین پدر نمونه بچه رنگی همون خودش میخیزه ایروی همون کانسپکت میخونه. اینا یک مردمی نیستن که یعنی که با اینها افتخار کرده شود. اینها جز از فجایع و یعنی که زلالت این ملت و گمراه کردن این ملت و مردم کار دیگری انجام ندادن. پس مردم باید دوستشان از دشمنشان تشخیص کنند. تشخیص دوست از دشمن انا همین است که این ملت باید خوب در این قضیه آگاه شد. Это неожиданно. نگه رنگ روش ترشیدگی پدن علته. رنگ رو ترشیدگی. وقتی که آدم ترش میشه و بو میگیره که انا همو خیله. یعنی برای ایتا تک неожиданно بود شما неожиданно. خب این قضیه تمام با خوبی دیگه بفهمه که یعنی که چی قضیه و چی وضعیت و چی حالت در اطراف این انجام شد و صورت گرفت. اکنون در قضیه همون تیموفی پدر لعنتی مادر به خطا رفته باید این ملت به خوبی بفهمه. برادران گرامی حالا زنگ نزنید، حالا وقت زنگ زدن نیست. باید ملت و مردم قضیه را خوب با خوبی بفهمد، آگاه باشد. اگر کدامی که نواری مادری همین تیموفی را دیده باشد میفهمد که یک گپ میگه. چی گپ میگه؟ میگه که چی
یعنی که مادرش وقتی که میروه میغلطه میگرده میگه که من یعنی که فیسبی ای کار کردگی فیسبی بچه من آموده کردگی. خوب دقت بتید نوار هست، نوار بچه ها سکچت کردگیان و آشکارا میگه که چی همین کاره فیسبی کردگی با بچه من و همون نفره که شیش میگیره چیزش میزند و کالش میزند چیزش میزند که کامرا گفته سنیمت نکنن گپی زیاد نشه و همه جا نشر نشوه چیزش میزنه که میغلطه میدیکو دکترو گفته دعوت میکنه. نوارش هست در یوتیوب، همه میتونن که یعنی که ببینن همون نواری که چی است توسط خبرنگارا گرفته شدگی است و من چند بار تماشاش کردم همون نواره که یعنی که به کدام شکل این یعنی که یک گپ و به این شکل به این حالت ها یعنی رفته است. این دلالت از چی میکند؟ بازم دلالت از آن میکند که یعنی حکومت روسیه پشت این قتل و کشتارها مقامات امنیتیش حتما میستند، حتما کارهای انجام میدن. خب مثلا قضیه کراکوسیت دیدیم که پس از انتخاب پوتین به قدرت بدید که مردم میخیزن و مردم یعنی که میخوان یگان کاری کنن، در حال همون ترکت خودش انجام داد تا اینکه مردم روس دیگه بترسن قرار بشینن گفته نکشم و گفته خب میکنن میشینن. یعنی اینا همش یک سناریوهای آماده شده هستند. تحلیل ها را تماشا کنید، یعنی که صحبت هایی که میشود انجام میتین مردم محلل های سیاسی همه تماشا کنید تو اینکه بفهمید قضیه به کدام شکل است، قضیه به کدام گونه است. یعنی در اینکه مثلا همین می بد نوارشن کراچی مادری همین وقتی که رفته است خبرنگارا میپرسنش میگه که این کار فیسبی بچه من گفتگیه که همین کار انجام بدیه. خلاص دیگه یعنی که قضیه کاملا معلوم است دیگه، هیچ جای شک و شبهه نیست. ما دیگه از این بیشتر یعنی که در قضیه صحبت کردن مونم یگان ارزشی بیشتر دیگر از این ندارد. همین قدر براتون میگم که خوب ملت و مردم بفهمن و آگاه باشن که همه اون چیزی که در روسیه میشود طبق زکست و طبق یعنی که فرمان هایی که از بالا نوشته فرمان میگیرند و به همون شکل یعنی که کار صورت میگیرد و طبق همون میشود. نه آمدن رحمانوف معین بود به مسکو، حالتی در اونجا انجام شدن معین بود، سفری یعنی که رحمانوف به ژاپن معین بود، همه اینها معین بود. روز جایزه گیری رحمانوف در یعنی که یک شهروند میکشن و یگان گپ نمیشه با تعزیه خیامیت پروست میگن تمیتا و بعد از اون خوب یک جایزه میسن پشال وان کازیال تو گفتی که په غلام بسیار گپ نزاش خیلی که رحمان و ملت تاجیک غلام کردگی این پیرخوگم همین خیلی پوتین غلامش کردگی و غلام دیگه چی گفته میتونه، یگان گپ دیگه از این بیشتر گفته نمیتونه غلام. خوب بیننده عزیز و گرامی، واقعا هم خیلی دردآور است تحلیلی بعضی از وضعیت ها، بعضی از حالت هایی که ما میبینیم و ما میشنویم و ما قضیه ها را تا دنبال میکنیم تا اینکه وضعیت و حالت های گوناگونی که بر سر این ملت و این مردم میشود آنها را واقعا هم دردناک است که چگونه آنها را باید ما برای مردممان برای ملتمان بازگو نماییم. خوب بیننده عزیز و گرامی، در یعنی که این برنامه ما یک نظرسنجی هم گذاشتن برادر شما. رحمانوف را لایق یگان جایزه صلح میدونید؟ هرگیز نه، او یک کیلر است، یک قاتل. بله او لایق هر جایزه است، 8% یعنی لایق هر جایزه همین قاتل دانستن. خب این فکری مردم است، ما احترام میگذاریم و هر کسی باشد فکری این مردم است که همون 8% از زیر 500 نفر افرادی که اشتراک کردن 8%ش گفته است که بله پیشوای ملت لایق هر جایزه و 92% گفتن که چی؟ نه، رحمانوف یک کیلر است، یک قاتل است و اون یعنی که لایق یگان جایزه صلح یا که لایق این جایزه که گرفته است نیست و یگان جایزه دیگر هم که آینده براش میتین نیست. و برادران در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید و برنامه 387 ما با سبب های خوب محو گشت. ولی در کانال تلگرامی اصلاح گذاشته شده است، در کانال فیسبوک هست، در کانال اصلاح تیوی در گوگل که داریم در اون گذاشته شده است، در یعنی که تلگرام هست، در فیسبوک هست، در همه جا هست. میتونید برنامه‌ای که 125,000 در همون
روزی برنامه یعنی که دیده شد 125,000 نفر دیدنش و دقیقاً صبح همون یعنی که روز تقریبا ساعتی دوی موقع صبح تاجیکستان می شود یعنی که حذف گشت. برای چی؟ به خاطر که شما همون نواری قتل که بود همون گویا ماندید و نه فقط از ما، بسیاری از برادرانی که همون نواره گذاشتن و یوتیوب یعنی به شکل یعنی که او دریدش کرد، چون که گویا که نمیفهمن منظور، گویا که جلب یا این که تبلیغی همون قتل و کشتار گویا شده ایستاده است که این مخالفت به کنتنت میکند و همون خاطر نوار یعنی که چی شد. بعضی برادرانی که میگه همین نوار را بمونه، انا به همین خاطر ما بعضی از نوارهای قتل و کشتار یا که نوارهای میشود در یوتیوب از گذاشتنشون یعنی استحاله میکنیم تا اینکه ما چنین نوارها را نگذاریم تا نوارهایی که نشر میشوند یک در اصلاح اگر اهمیت داده باشد حدود 5 نوار به همین شکل نوارهای یعنی استریمی ما یا اینکه پخش‌های مستقیمی ما حذف شدگی هستند. حذف شوی نوارها با درجه به شکلی است که اون نوار یعنی که از اندازه زیاد یک بار رحمانوف چند وقت نبرآمده بود، حدود 550,000 نفر برنامه را دیدند. بعد از 550,000 نفر خیلی وقتا 8,000 9,000 می‌درآمد، یعنی که 552,000 نفر دید و نوار حذف گشت. و این نواری که مثلا هفته گذشته که گذاشتیم روزی 17 برنامه 387 ما و همون شکل شد، ولی در بعض کانال های دیگر فعلا وجود دارد و این در تلگرام ما هست، در اصلاح تیوی که مثلا در خود گوگل ما کانال مخصوص اصلاح تیوی که همه کانال یوتیوب در داخل همون کانال اصلاح تیوی یوتیوبی هست، در اون هم هست همون ویدیو، در فیسبوک هست، یعنی میتوانن افرادی که تماشا نکردن تماشاش کنن تا اینکه دقیقاً همون حالت و وضعیتی که همون جنایت انجام شد ما یعنی که برنامه کردیم 4 ساعت و اون برنامه فعلا در یوتیوب هست و امیدواریم که بچه‌ها در اصلاح به شکل میکنن میگذارنش، باز هم در جای افیر نه و در جای ویدیوهای عادی برود. اگر شخصی در خود اصلاح بخواهد تماشاش کند در اصلاح هم تماشاش کرده میتونه. خب بیننده عزیز گرامی، قضیه هایی که گفتیم آغاز برنامه ما تا همین جا بود و برنامه را قبل از اینکه شروع کنیم با معلومات های دیگری که به ما از جانبی میرسند ما روی اونها کار داریم و در یک قضیه خیلی وزمینتر دیگری هم ما روش کار کرده استادیم، در قضیه پلکونیک محمد جانزاده سید احمد آدینه محمد، یعنی که управление дознания Министерства внутренних дел، یعنی که تحقیقگر در وزارت کارهای داخلی. دسیه سیاهی این بخش اولش آماده است تقریبا و بخش‌های دیگری که ما می‌خوایم بیشتر از روی قتل و کشتارهایی که این پلکونیک انجام دادگی است در غرب و اطراف آن و در ناحیه لنین و در ولایت سوخت مرحمت نویسی جنایت‌هایی که می‌دانید تا اینکه ما بتونیم طبق همون یعنی که معلومات هایی که شما می نویسید اونها را یعنی که برای بیننده تقدیم کنیم. و البته برنامه لیدی فرام غرم 4 فردا نشر می شود ساعت 9 اروپا و نمیدونم 12 تاجیکستان می شود، یعنی که می بینید و تا ساعت 10 روسیه صبح لیدی فرام غرم 4 تقدیم تون می شود و پس از اون همین خیل خب تا نهایت سال چند روزهای محدود باقی موندگی است که اون روزهای محدود واقعا برنامه ها خیلی زیاد تا 310 برنامه ها از ناحیه ها تقریبا آماده است، برنامه حلق حرف آماده است، برنامه های یعنی که چند برنامه دیگری که ما آماده نمودیم درباره کامل میرزا علیف یعنی که آماده شده ایستاده است. در مورد بدخشان یک برنامه دیگری داریم، در غارتگری ها و تاراجگری های چی نام داشت ریزا رئیس یعنی که شهر خارق و میرزان آباد بعضی از عمل هایی که انجام دادن از آنها انشاءالله تقدیمتان میگردن. تنها شما نویسید هر معلوماتی که دارید انشاءالله که ما آنها را حتما به شکل برای ملت و مردم آماده میکنیم. برنامه سیمیکا نیوز 24 دیشب تقریبا آمادهش کردم نوشتنش و امیدوارم که انشاءالله
ثبت می شود و تا نهایت ماه یعنی که تقدیمتان میگردد. ما در این چند روزی آینده 5-6 روز باید یعنی که دیگر یگان دقیقه بدون برنامه نباشیم، چون برنامه هایی که مقاله ها و مطالب نشر شد ما یعنی که باید که برنامه هاش هم آماده کنیم، ولی چون وقتمون نمیرسد، انیق است که وقت برای نشر همش نمیرسد. خب دیگر باز از آغاز سال هم ادامه آنچه که از این سال باقی مانده بود در سال آینده ان شاء الله تقدیمتان میگردد. اگر بتونیم یک یعنی چی نام دارد گزارش سالانه اصلاح که هر سال تقدیمتان میگشت تا امروز، یعنی که گزارش های سالانه ما را دیدید و امیدواریم که ان شاء الله بتونیم گزارش سالانه اصلاح هم به شکل آماده کنیم تا اینکه مردم بتونن گزارش سالانه اصلاح ببینن و این سبب یعنی همه اون کارهایی که ما در این سال انجام دادیم و برای ملت و مردم، چون ما رسانه مردمی هستیم و رسانه مردمی در خدمت ملت و مردم است و آن چیزی که میکند و همه آن عملهایی که انجام داد در طول سال برای ملت و مردم ان شاء الله که تقدیم میگردد که این سببی یعنی معلومات دادن از حالت و کارهایی که ما در طول این سال انجام دادیم. خوب بیننده عزیز و گرامی، برنامه 388 بود امروز، 89 ممکن بشود یا تا یعنی که 90 برسیم، 380 برسیم، ممکن است که تا 380 یعنی که برنامه ما برسن و اگر که یعنی که رسید که خیلی خوب، اگر نرسید خوب. مهم که ما کارمون انجام میدیم. ما همه آنچه که انجام دادیم انجام داده ایستادیم. همون 3 هفته که برنامه تقریبا نشد ما برنامه را با دوتایی کردیم تا اینکه تقریبا همون حالتی که تا یعنی که ماه نوامبر داشتیم ادامه بدیم. خب بیننده عزیز گرامی، نهایت سال هم هست و عملکردهایی که ما انجام میدیم بچه‌هایی که در اصلاح کار میکنن واقعا هم نیاز به دستگیری های ملت و مردم دارند. اگر یعنی که شما فکر داشته باشید که ما یگان خوجه خارجی داریم، ما یگان خوجه خارجی نداریم، خوجه ما همین ملت و همین مردم هستند که از همین ملت و مردم میگیریم، به همین ملت و مردم میتیم و ما فعلا نیاز یگان تکنیک یگان چیزی دیگر نیاز نداریم. تنها به همون یعنی که معاشایی که ماهانه برای کارمندان اصلاح میتیم، یعنی که در پیپال فعلا نیاز به 2000 یعنی که یورو داریم به خاطر پرداخت معاشها، به خاطر پرداخت پروگرام ها، به خاطر همین یعنی که در پیپال تنها با پیپال میتونیم که پرداختشون کنیم. برادران امریکا هفته گذشته الحمدلله 400 یورو 404 یورو روان کرده بودن که همش رفت و بعد از اون هم باز همین مبالغی که به کارمندان 600 یورو 1200 یورو یعنی که تقریبا به همین شکل ها یعنی که ما باید که پرداخت شود. یعنی اون تنها با پیپال انجام میگیرد و بخشای دیگر هم که برادرانی که در روسیه هستند، در هر کشوری هستند، در اروپا هستند، در امریکا هستند، میتوانند که زنگ خودشون زنگ بزنن، مثلا برنامه منبر مهاجر یعنی که به خاطر ادامه پیدا کردن در یک هفته 2 تا و برنامه های دیگری که میشوند نامه ها از ناحیه ها برنامه های دیگر یعنی سرپرستیشون به عهده بگیرید. ان شاء الله که ما حتما با سر بلند کارمون انجام میدیم. تنها اون چیزی که باید پرداخت از جانب ملت و مردم و همکاری با اصلاح صورت بگیرد اینا فراموش نکنید. ما و شما با یک جایگی میتونیم کردن. نه رحمانوف آگاه میشود نه هیچ کسی. از داخل تاجیکستان برادرای هستن که از داخل تاجیکستان کمکاشون میکنن، از ولایت سوخت، از یعنی که دیگه نام نمیگیرم، از بسیاری از منطقه های کشور، از داخل کشور یعنی که کاری که باید انجام میتین. هیچ مشکلی وجود ندارد. برای چی؟ به خاطر که شخصی که میخواهد کاری برای ملت مردمش بکند، تو مبارزه برده نمیتونی. مبارزه تا تو با کمکت بکن، مبارزه تا با معلوماتی که داری بکن، مبارزه تا با هر چیزی که میدانی بنویس. همین مبارزه تو است، همین کمک تو با مبارزه است، همین یعنی که همراهی تو با مبارزه است که میتونی کاری انجام بدی. خوب بیننده عزیز و گرامی، تا اینجا برنامه آغازین ما یعنی که بخش اولی برنامه منبر مهاجر به پایان رسید و اکنون شروع میکنیم به قبول زنگ های تلفنی. مرحمت برادرانی که میخواهند یعنی که زنگ بزنن، مرحمت این نوارهای رحمان فعودالیت کنی هم میشود، دیگر لازم نیستن.
чеҳраша мебинӣ паданалата. Такие преступники хватает сейчас в мире. Преступники хватает сейчас в мире. Хелеш яке ай преступник. Ба ҳамон хотир преступника мешносада. аллоҳ лаънатат кина Раҳмонов ба ин давлате ташкил кардагид ва ба ин дурӯғҳое гуфтагид ва ба ин фиребҳое кардагид. хуб. беҳтарин. хуб бародароне ки имкони агар рақами телефона имкони дар экран мондан шавад бигзориншам мешавад. агар бародароне ки бихоҳанд тавассути як милиса аст дар Калхозобод бо номи Диловар ҷияни Мирали Абдураҳмонзода бачаи акашай ҷияни ам вай. хуб зулми зиёд дар чӣ дорад, дар Калхозобод дорад. бародароне ки маълумотҳои зиёд доред дар ин бораҳо нависед. мо ҳатман иншоаллоҳ ки нисбати ин қазия гуфти гапо кормуна анҷом медиҳем иншоаллоҳ. хуб агар пепали ислоҳ ҳам бошад ка бародароне ки дар метавонед ки ба хотири ниҳояти ҳамин сол бародароне ки маошошно бояд мо пардохт кунем воқеан, яъне ки маблағҳое ки бояд мо пардохт кунем тавассути пепал 2011 евро феълан ҳаст. феълан 40 евро дар пепалмон дорем, 43 евро дар пепалмон дорем ва бояд ки мо то ахири сол ҳамин маблағе ки яъне ки дар пепал тавассути пепал мо пардохтш кунем то ин ки бутонем яъне ки ина тамом кунем. онон бародароне ки тавассути пепал мегиранд ва бародароне ки тавассути ғайри пепал маошош намегиранд онҳо бо ҷои худшон ҳастанд, чунки бародарони тавассути пепал мегиранд инҳо корҳои изделӣ мекунанд. масалан 10 навора омода кард маблағи муайян масалан бояд ки пардохт шавад тавассути пепал. бародароне ки масалан корҳое ки анҷом медиҳанд тавассути пепал пардохт мешавад, на тавассути ягон чизи дигар. метавонед ки кӯмакҳои худтонро дар рӯи экран ҳамон QR-коде ки дар аз ислоҳ ҳаст гузошта мешавад ва шумо метавонед ки тавассути ҳамон бо пепал яъне ки кӯмаки худтонро анҷом бидиҳед. хуб бародароне ки ман бахше ки суҳбати ман буд ба анҷом расид ва шумо метавонед тавассути барнома чикор кунед, яъне ки зангҳотонро бизанед ва яъне ки суҳбат кунед. касе ки дар Русия ҳаст, бародароне ки аз Тоҷикистонед, аз Русияед, марҳамат тавассути чӣ ном дорад, тавассути пепал, тавассути WhatsApp, тавассути Telegram яъне ки суҳбатотонро анҷом медиҳед. хуб бале. хуб бале. WhatsApp бифармо. Салому алейкум ва рахматуллоҳ. Ва алейкум салом ва рахматуллоҳ. саломат бошед бародар. рости ки ба мазмуни байни худозадаи Раҳмон вақте ки ба як нафрат масҷид бас аст мегӯдку бале ин уже эълон ҷанг кард бо алайҳи ислом мумкин. бале 100%. ба ҷои ин ки ба як сафр гӯяд ки алҳамдулиллоҳ ки Тоҷикистон дар Осиёи марказӣ ҷои якчун аст дар масҷид, ин лаъини худо лаъти мегӯяд ки чӣ баъз масҷид бас аст мегӯяд. хуб Раҳмонов аз оғози ба қудрат омадагиш зидди идин мубориза бурд. ин амали ҷадиди Раҳмонов нест бародар. Раҳмонов шахсе мешиносад бар алайҳи идин несбот ислом бо шиори несбот ислом ба қудрат расидааст. ин барои ҳама пӯшида нест, яъне ин ягон ҷои пӯшидан ё ки пинҳонӣ нест. ин ошкоро ба ҳамин шиор ба қудрат расид.
خودش مسلمان میگه در فکر مسلمان هم نیست فیلم میبودد یا خوبه که دیگه رحمانوف منکری 5 رکن اسلام است. شخصی که یک یعنی که رکن انکار کرد، حضرت ابوبکر برای منکرین زکات بر علیهشون جنگ اعلام کرد. رحمانوف منکری 5 رکن است. بود دیگر چی میفوره؟ یگان شاخ و دمی دیگه ندارد. بله. وقت از این وقت هم زردشتی دیگه باور که هموز ای زردشتی هم نیست. رحمانوف یگان دین نداره. رحمانوف یگان دین نداره. معتقد به یگان دین نیست. رحمانوف شخصی است که هیچ نمود دین نداره. خب برادر گرامی، کار انجام دادن در کار، هر چیزی که میتونیم باید ما اوتا انجام بدیم. برای مبارزه چی کار انجام داده میتونی؟ نوشته میتونی بنویس، نوار کرده میتونی، نوار که پرتو، معلومات داری، معلومات تا پرتو، هر کاری که میتونی برای مبارزه بکن. مهم نیست که تو باید پول داشته باشی، تو باید علم داشته باشی، تو باید یعنی یگان وظیفه داشته باشی. نه، برای مبارزه دمو یک عرباچی لازم است. یک شخصی که عربا میکشد انا همون مهم هست. مهم نیست که تو چی وظیفه داری، تو کی هستی. در مبارزه همه باید سهم خودش بگذارد با هر شکلی که میتوند. سهم در نوشتن، سهم در معلومات دادن، سهم در هر کجایی که هست به کدام شکل آگاه کردن، سهم در هر چیز، هر مسئله که میتونید باید که شما در مبارزه سهم خودتان بگذارید تا اینکه وطن ما بتونیم از این رژیم خوناشام یعنی که نجات بدیم. بله. اینا رو همون چاپلوسایی که از رحمان پشتیبانی میکنن، همون چاپلوسا این ندونن که کسی که از رحمان دفاع میکند و پشتیبانی میکند الله بدبختی این دنیا و آخرتش میکنه رو شخصا. خیلی که من دیدم همین چی دارم. بله. یک آیت چی بود گرایش بود با شما بحث میکرد. اون از 3-4 سال پیش همون رو دیدم که بحث میکرد، من تماشا میکردم بحث ها. بعد یعنی 2-3 ماه پیش رفتم به عربستان سعودی، ویدیوهاش با آمدن وقتی زنکا فاحشه بازیاش رو کیدت کردن این آدیو و اینکه الله بدبختی این دنیا آخرتش کرد. همینطور نگارده بهترش ها که پشتیبانی نکن، خرد کنشین. اگر که باید نکنی، اگر که میترسی خرد کن، پشتیبان نکن. درست برادر. صدا افتاده؟ بله صداتون هست. 100% برادر درست است. اگر از حق منیبداری کردن نمیتونی برای باطل قرصک نزن. این یعنی که مثالی معین است. بله 100%. و با همون امنیتی که کار میکنن، برای امنیتی وطن گفتی کار میکنن، همون برادران همون هم گناهگار حساب میکنن. خیلی از پشتی یک طاغوت فرمان یک طاغوت مبردارون مثالش که بزن مردم مثالش که نگون سطر تکش ریش حتی گرفته فرمان میکنن و مردم رو ظلم میکنن. اینا رو در همین گناه همین رحمان و لعنتی پوشن. 100%. اعوان کمک کنندهاش چرا خوش نباشن؟ خوشن 100%. من همین کتاب منده میگم که بهترش یک مردی کاری کنید خوب است تا این که یعنی برای 2000 سوم 3000 سوم شده از در گناهی لعن پوشیدن. بهتر است که مهاجر شوید. تو با هم گروزچیکی گرانی روسیه گروزچیکی کار میکنن، در ماهش 80-90 هزار کار میکنن، برابر با 10,000 تومان تولید میشه. بهتر از او امنیتی کار میکرد که فرد آخرتش آخرتش بزیر بست. درست. خب برادر گرامی، هر کاری که میتونید انجام بدید. سلامت باشه شیرنر، الله حفظتون کند. برادر عزیز، اگر هر چیزی در این تلفن گفتن نمیشد، اگر که ایمیلش باشد ممکن است شما خب بعد از برنامه صحبت میکنیم ان شاء الله. سلامت باشید. خب بله بیننده عزیز و گرامی، همین است وضعیت و حالت امروزه ما. بعد بعضی برادران میگن ما در روسیه هستیم. در روسیه هیچ مشکلی به خاطر یعنی که کمکی که میتونید انجام شده انجام دادنتون هیچ مشکلی نیست و هیچ نفری هم از هیچ عملکرد شما آگاه نمیشود و در این یگان شک و شبهه‌ای نداشته باشید. با حضور یعنی که تماستون بگیرید ان شاء الله که حتما با راههایی که انجام بدید باید انجام میدید. برادر عبدالرحمن. بله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سازی خوبی تنجی سلامتیت خوبه. الحمدلله.
سگی پیر روسیه روی کردیم بیچاره دهنش کندگی حیران شده که چی گپه یک بوره پوتین برد لیف تاستویا 2 دکشه بعد بردش اظهار چیزی کرد همدردی ای امام علی چقدر بیچاره دهنش واز حیران مون چی گپ شد آخه قریب گفتنی بود که بخشش نگو اکای پوتین نگو ما برای این آمدگیم حیران شد پوتین که چوای بخشش پرسیده سواد بعد چاپلوسا میخزن با میگن که آنا دیده امام علی رفت پوتین بخشش پرسید امام علی برای بخشش نرفته بوده سراتون رنگ خربزه حاجی زیزه و حاجی گگه و حاجی ببه امام علی برای بخشش پرسی نرفته بود امام علی چیست سلوچای نداو جا غلطید رید پر کرد امام علی وقتی که ای ملت تاجیک بخشش پرسید امام علی اگر بخشش پرسی میرفت 200 متر ای خونهش دور سید مومن یتیموف سید اعظم کشت هیچ چی نگفت سید اعظم سید مومن یتیموف یک گم چی نگفتش حتی میتونست که زندانش کنه همین شب و روز امام علی رحمان سید مومن یتیموف رنگی گرگ پیشکه میتونست که به همین کار زندانش کنه تمام مسیر اسرار امام علی رحمانوف سید مومن یتیموف در روی دنیا فروخت چی در هندوستان چی در پاکستان در قرقلپاقستان در قورستان در روسیه در بلاروسیه در خیتای باقدا ای ترسی که زن امام علی موندگی تموی سری تخمینه را همه سیر اسرارشون فروخت در تمام دنیا این بهانه خاطر میتونست که سید مومن یتیموف کالبزی لوی ییتسورا زندانش کنه آخه بعد چاپلوسا میخزن که امام علی رفت بخشش پرسی امام علی تماما برای قابل جان هم نرفته بود در هیچ که شک هم نداره رفت بیچاره را یک صورت مرده که ریشدور را دادنش که دکنده که سینت بزن امام علی و صورت ریشدور را هر در سری قوری خودت در سری قوری سید مومن یتیموف یا تا دکنده سینه خودت بزن یا تا دکنده که سینه سید مومن مرده قطعی تون تو قور پدر تون برین شاکه ای مردکای ریشدور می ترسیدن ای مردکای ریشدور هم مرا در تاجیکستان تروریست اعلان کردن ازدواج سر دیدی پوتین چی خیلی زده کرد 100 شدی 100 شدی امام علی چقر دیدی مردکای ریشدور چی خیلی دکنده که سینه می بنده تو پدرسگ همین توجیک همه خیزی ریش داری ای پاش می ترسی میمری پاش ما چیزی زن تا توزه کنی آخی و با پاش می روی ما چی کار داری پدر نعلت یک تا دیگه ای همون لیف تاستوی باید دکی را هم بتان در سید مومن یتیموف هم را دکنده سینهش بزنه و هر وقت خیچ دید در آینه برشی مردکی را ببینه الله لعنتت کنه قطعی پدر نعلت میگوی که ای همین میلاد نیست ای چشماش تنگک این حکومت ما را هیچی نمیفهمی که هم وقت ما را خواهید میگن پاد خواهید و همش که چونه وطن میفروشند دولت میفروشند ملت میفروشند یادیگریش هم میفروشند 21 هم میفروشند در همون درون بعد میخیزن همین 4 تا کودکی که در مسکو یک لایک مونده میبرن زندانش میکنن یک کودک 15 ساله دکی جای لایک مونده زندانش میکنن چی با سید مومن یتیموف زندان نمیشه ای خونه امام علی همگی یا 1 کیلومتر دوره یا 700 متر دوره امنیت دوشنبه در تای فوک امام علی سید اعظم کشتن یک کس پرسیش نکردن یگان کس همدردی بیان نکرد اکو امام علی همو قزوره که میخزه روسیه میویا میرینه امام علی پوتین وای پوتین خودش برای خودش همچون انسان بخشش پرسید برای امام علی و زدگی امام علی هم سید مومن یتیموف عزیز ما را تخمینا زنی سید مومن یتیموف بعد حضرت نمیدونم راست روی همین سید مومن یتیموف میگن 24 ساعت تمام مسیر اسرار همین تاجیکستان در روسیه میفروخته 100% در فیسبوک روسیه هم کار میکرده یگان شک در نمونه که چی خیلی پدرنالت خواهی نسته
чихел Асомиддин Неъматзодаи Германия посоли Германия посоли Полша ино чихел хоин нестан. ҳам паспорти Олмона дора, ҳам паспорти Тоҷикистона. Чӣ ба ино хоин нестану мо хоин мешем? умед Неъматзода я Не ки Асомиддин посоли чиз сафири Олмону сафири Полша. охи ки Имомуддин Сатторов бугу Имомиддин Асомиддин дар номаш алоқати номи 1 гигабайташ. آخه این همین انسان ها چی خیلی خواهین اعلان نمیشوند چی خیلی یک انسان با قبولی دو دولت داره نه که در یک دولت دیگه سفیر کار میکنه гражданство дора у гражданствои давлати олмона дора гражданини олмона همین با کدام دلیل میتونه که در تاجیکستان سفیر باشه فقط برای تاجیک بودنش که ما ملت مونو نفروخته ما دولت او هر روز میتونه که همه سیر اسرار امام علی را بفروشه میتونه ترسیکای کی را نرخ ترسیکای تخمینا را همش کو میدونه امام الدین حتی ترسیک میخره رویشون میکنه بعد اینجا با استاگ میفروششون با ما خوین میشیم اونا میمونن в чистом листе نه سایمومین یتیموف بخشش پرسید ای ملت نیاگام تاش اظهار همدردی نمیکنن همین خیلی که پاد ای ملت ایمون نیستن اینو نه رحمزان رحیمزاده نه شاهرخ 21 نه سایمومین یتیم نه رستم امام علی نه تخمینه کلیوپاترا نه آزاده قل الله قلای این ملت ما توکای اکو بعد همیتا خچون با خچون می روان همیتا بله واقعا درسته میخیزن خچون فریب میکنن آنا دیده امام علی رفت پوتین بخشش پرسید حالا امام علی بیچاره تلخش کفید وقتی پوتینی گپورا گفت امام علی اجداد نداشت که خیلی گپ میشوه همه لرزیدن قرطق دیده است همین گپ میزنه هم تا لرزیده است رحمانوف همین چیز خودش دهانش رنگی گوی مردگی هوی مونده که قریب بگه یا شپالاق دادن پوتین بزنه خب که من برای نامده بودم اخی کم شد و من برای گپ نامده حده هاشید همونجا دیگه دهانش واز مون که اخی یک آدمی نامرد چه میتونه میخیزه با اوجا را بروا یک انسانی که در حیاتش برای این ملت جان کندگی نیست کای گرده میکنه اوجا میره وقتی که در تای فوکش میکشن یا تاجیکا چشمش نمیپره خدا زداره یا الله 200 متر ای خونش پایان اینه همگی 200 متر ای خونش پایان سید اعظم کشته یگام گپ خبر نشید که حتی میتونست که اونمو شال سایمومین یتیموفا همون روز به قفا زندانش کنه هم کاری خودش خلاص میشید هم جانی ما خلاص میشید ایریش تراشی و پشم تراشی و سر تراشی و روی ملکنی هم جانی امام علی خلاص میشید تا 2009 امام علی را ملت قدر بد نمیدید حضرت تا 2009 یک کم امام علی آبرو داشت بعد در پیش در نزد خلق ای روزی که سایمومین یتیموف وزیر امنیت شد نام امام علی را دگه زد بله گویا هم امام علی را پس تاوید کرد گویا خدمتش کرد هم خودش پول کار کرد سایمومین یتیموف میلیارد دلار هم امام علی را همین نام شگرفت ای گه دگه زد میگیم کو مو تاجیکو آنم طریقت نام شد یک نمود پس تاویدش کردگیه که ای 21ش خبر نداره امام علی های انا مسلمانای خیلیان از اون خسته گرفتی من کدی با گپی سایمومین یتیموف کدی سطری مردم خسته ایساشون گرفتی بعدم یک کافری سایمومینی مال اونی مردود مشرک مرتد گپی سایمومین یتیموف گرفتی این قدر بود دبری خودت مردکو را کشتی امروز اومد در حکومت دی قندپول و مردک مونده تمامی مردکای کشور خستی سایمومین یتیموف ایراسیا پریکازا گرفت اومد در گوشای تو زد خستی مردکای تاجیکستان کشتی امروز سایمومین یتیموف در یعنی مگ موندگی نام جهان
диктатор мондак, одамкуш, қотил, зидди ислом, мушрик, муртад. ҳар як кудаки Тоҷикистон дига Эмомалиро кофир мегӯяд. Дига ҳама медонанд ки Эмомалӣ кофир аст. Мехеза меравад дуруға як чи дар ҷо менависа, меёрад дар метата мехонӣ ки ҳамин розаро чида мегирӣ, ҳамин мусулмонӣ мо барои кӣ дар кора? Охи малъун ҳамин ту мо дар худат дар кор нестӣ. ҳамин Эмомалӣ Раҳмон ту мо дар худат дар кор нестӣ дар Тоҷикистон. аниқ дар кор нестам. мусулмонӣ мо ба ту чӣ кор кардай падарсак? тура ҳар коре кард Саймумин Ятимов кард, Рамазон Раҳимзода кард, Шорух ҳам бачаҳота гей кард, ҳам номта паст кард дар рӯи замин. ай номи ту миллата азоб метан, не ки дар номи ту сабт мешавад. бо як маълумоти дига дина суҳбат доштум бо як корманди вазорати корҳои дохила, хаяк оро бо дар номаҳо менависемш. иқаша навиштам, иқаш мондагия мега ки ҳами вақте ки мо ҳами отаи Шоруха нагуфтем ки карочи савзи ба даст ай, хеле маълума, ҳама медонам. Ҳатто Раҳмонов рафт савзира гирифт, бодринга гирифт дар дастиш. Бодринг, як бодринг буд, як 50 сантиметр. Гуфт ҳами чӣ хелай? Гуфт қатоҳ чӣ хелай та? Гуфт ҳами хелай гуфт бодринга дар дасти фадо дод. Гуфт ҳер бисёр хубай гуфт, бисёр хубай гуфт дар дастиш қапидиш. ҳам маълума ё дига ӯ ягон гап нест, ира мо ягон намуд хелчи намекунем, яъни як чизи муайян ай. ана ки гап дар бораи ин намерава, гап дар бораи мерава ки вақте ки мо ҳамтарӣ кардем, қасди падарша гирифт Шорух. ҳами дига любой одама мега қапид я сайтҳои подставное рост кардан, кадоме ки ҳами короче ҳами менависа ягон чиза, дарро мегиранд меқапанш, статьяи ҳамтариш мезананд, статьяи ҳамон савзи ба дастӣ мезананш. баъд бечораро меган шармдад мекунем, пул мекунанд, 100,000 буте халос мекунем, 200,000 буте халос мекунем. ҳами хеле мардум ҳамитарӣ задан. томлесоҳоро ҳамитарӣ статья зад. дар амният Шоруха Шодигул, дар амният Шоруха Шорих меган, дар вазорати корҳои дохила Шодигул. барои Шодигул чанд нафар милиса растай? Шодигул кличкаи ҳами Шорух дар вазорати корҳои дохила будааст. Шодигул. ана ҳоли бо ном кличкаш чи ай? Осмони кабуд. ана ки барои ҳамин Шодигул гуфтанаш, кадоме Шодигул просто номи кадоми Шодигул будааст, дар омадааст фаҳмидааст ки Шодигул мега хизиқда қибоб кличкашай. қапитан бурдан то фаҳмидан ки ин одам на самом деле як духтаре ки номи Шодигул будааст, ҳамонро гап задасааст, фикр кан ки Шоруха гуфтааст. Дига Шодигул гуфтан дар вазорати корҳои дохилӣ мамнӯъ будааст. номи кадоми Шодигул номиш кадоми Шодигулай статьяи 307 мезананд ша. ана ки гуфт дига бо биёб гириш ки дига. як ҳукумати бесоҳиб, ҳар кас даҳо дурун ҳукумат кардиста. ҳар кас вақте вазир даҳо уҷа шиштагӣ, Шодигул да иҷа қатъи негро медуроя, савна мекунад дар дуруни вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон савнаи бодрингӣ Шодигул аст. вазорати корҳои сабзибадасто. не сурати ранги осмонӣ меганша, ранги осмонӣ, галубой намеганша, ӯ ранги осмониш гуфтаган. ҳоли кликуха айнаваш ранги осмонӣ ай. ранги осмонӣ. Дига бечора метарсанд. осмон рангш меган ки галубой буган мефаҳмам охи дига. аммо осмон ранг омад меган бачаҳако. ака бин ҳазрат инами дадбари ҳоҷи ҳалима мекишанд, дадёшт ки туғри мешава, осмон ранго тайёр мешава. ҳоҷи ҳалим метавонист мардак вори дар барди Эмомалӣ беста. дар ин барномаи ин Шорух як пақ шава мегреза мерава. маълумотҳои ҷолиб дар ин семека барои Ятимовай, барои духтари Ятимовай, чӣ хел як полни отдела меқапанд, чӣ кор мекунанд барои духтари Ятимов дар Варзоб. маълумотҳои хеле ҷолиб дорем дар ин семека. барои Исмоил чӣ хел сохтааст, чӣ хел пулора берун бировардааст, чӣ хел яъне ки проститутко, хонҳое ки ай мардум ай бизнесмено ба зурӣ мезананд, мегиранд дар номи проститутко мекунанд. ҳамаш карочи алҳамдулилло дар ин барномаи семека мерава.
امشب یعنی که تقریبا 80% یورشیپ بگذار مونده است. ما حضرت زید نیستیم، همه بیزنسمن را بگذار بگیرن، بگذار هم پراستیتوتکا صاحب خانه شوند و هم بیزنسمنایی که قطعی ملت همین شب و روز نیستن، شب و روز او بیزنسمنان حقشون نمیسوزه حضرت. او بیزنسمنا خونه های چند مردک تا چپا کردگیان، دا خونه های مردک ها دام ساختگیان. ای او چی خیلی پراستیتوتکا ها نگیرن. نه او اسماعیل الله بوده خواهی است. اوه که اسماعیل میگرفته است در نام ایو میگذرانده است که یک لازمش میشته است میگرفته است شون ایتاری نه که او پراستیتوتکا را بتیان در تاجیکستان. یعنی که مقصد نفهمیدی، یعنی اسماعیل مخصوص یعنی که عروس داشته است که او میگرفته است، مثلا یا بیزنسمن میآید براش میکنند 5 خانه 4 خانه میگیرند در نام یک تا، یعنی که همون گفتی گپا مچخرا می نویسنشونه. بعد وقتی لازمه کدومی که خانه میخره او را دعوت میکنه در نتریس و امضا میمونه یا فخشمیتیان میره و کراچی تری کانچینیش دیگن همون هم خوبش میکنه حضرت. همو اسماعیل هم خوبش میکنه، همو بیزنسمنه که میان نرخی کلان میته و چند خونه مسلمان چپا میکنه در جاش دام میکنه. والله همو خیلیشون کنن تای تورسیکشون کنن. همو بیزنسمن میبری 500-600 هزار دلار در یک گلوبوی میتی، چند خونه مسلمان چپا میکنی، یک جای آباد چپا میکنی، یک کوچه را تنگ میکنی، بگذار همه پلوشا بگیرن. وقتی که دغبر ملت نیستین، بازیدی ملتین، همونو هم دشمنی ملت ها، هیچ خوبی با این ملت نمیکنن. با اوه که 4-5 خونه در اسماعیل دادگی نرخی او را با ای خونه های ما میخریدگی میگیره. او 4-5 خونه اگر 200,000 دلار شوه، ای موندگیش هم 200,000 دلار در بالای یاش میمونه، در ما قیمت میفروشن شو. با همین ملت تفریب میکنن، یکم تای اون نمیسوزن. با همین 4 تا کم بغلی که در آسیا میروه پلا بانو که سوزان جمع میکنه میاره، اون میسوزه. بو در اینجا نه شوریخ میسوزه، نه گلوبوی میسوزه، نه فتاح میسوزه. آخه اینا یکم تا اینو نمیسوزن. شوریخ خری بورواری نام رستم بعد میکنه پول کار میکنه، نام امام علی را بعد میکنه پول کار میکنه، ای نام آزاده گاب میزنه در دوشنبه، ای نام عزیزما گاب میزنه در دوشنبه، ای نام امام علی چقر گاب میزنه در دوشنبه، ای نام سامان، حتی ای نام سامان آدم داره، ای نام سامان گاب میزنن بچه‌هایی که سگوی گلبوی شودیگل، سگوی شودیگل، حتی نام سامان استفاده میکنن، مردم از ظلم میکنن. بعد امام علی میخیزد تمامی مسلمانان را فقط در یکم بار در حیات سرش یکم بار نشیده که زید اسلام یک بار گپ نزنه که با اسلام پس نزنه، یکم مجلس نشیده که اسلام پس نکنه. هر دفعه میخیزه بایوب پدر نالت تو بایوبکای زنکا چی کار داری؟ او پای یلقاست میگه پای ازاده یلقاست میکنه. او پای مردکیش رفته همین قدر چی کده اپیلپسی کدگیه که پای او یلقاست میکنه. پای اون خلای غرمی چی نام داشت؟ یا دلبایوبه که میگفت پام غوسق ای پای عزیز ما رخشوه. در این اپیزودا اکا همی صورت نگاه که این یتیم فای این رستم رحمان و بیچ خیلی نگاش داره، خدمتش کرد، نهضت باز اسلام ازید کرد، مسجد چپا کرد، همه دیگه که خداوند چخل غلامت میکنه، چخل تحقیرت میکنه، چخل زچومریت میکنه، چخل یعنی که رنگی ترپکت میکنه، چخل رنگی یک یعنی که پریزراتیوت میکنه. نگاه یتیم فای رستم ابی همون تایی که فرماش فتح نیست حضرت، اگرنی همون سلام دادیست کلینچه گوری فوت پای رستم موندگی ربی میگه که گریجای بوارک نگاه پا ربی پومونی ربی روس رحمان رو با پاش با خوبتره که پای رستم پای رستم ابی میگه که یک جای برامدگی ای چیزه میگه پیش سری شدیگل اومدگی با فکرم برام قابل تولکا شدیگل ای پیشش برامدگی است کریسی و انا ایکی ربیه که ای یتیم فابی دستار ربی لا حول ولا قوة الا بالله. اخی هزار تا اگر یعنی که کسی باشی نمیدونم اخی انا که ایجا بی اجلا دوا برات اکراباتا ربی
нигоҳ кард ки бо бо сил галстуки Рустам ранги издеваться свети Шоруха цвети галстуки Рустам цвети осмоние бо осмон ранг осмония одам мекушаша ирам зинда ба зинда мекушаша эмта мефаҳмонад аксам митад супер омадагия акс супер омадагия гуфти гапо галстуки обӣ дар пеши шорих як галубои дар бар меатай дигаш дар гардану мея яташ дар гардану яташ дар бармо так ишаб як ҳами Саймумин Ятимов ҳазрат ҳами Эмомалӣ суд кунам ман бас мекунам дар зидиш гап занира не ки 1500 сол турмаш куна паданалад устухонаша дайро кунем ақалан дар куни устухонаш як шата мезанам ҳами Саймумин Ятимов барноми алло ҳами устухон склети устухонша биём дар ҳамун шоҳроҳи кунуш як шата мезанам пада бале воқеан гуфти гапо хеле даҳшат аст ба худо қасам واقعا دهشت است به خدا دهشت است امام علی با تو مقصد اینا قول میتونم که تو همه سایمومین یتیموف زندان کن این امیروز ما دیگه بس میکنم برای تو یک گپی گنده گفتنم با میبرم رنگی چاپلوسا تعریفت میکنم یک قنداش ازان امام علی ما پیشوای ما خوب کردی اینمی بازی سایمومینوف زندان کردی والله بس میکنم با نام یک گپی گنده گفتن هر باره برو تعریفت میکنم همین دشمنی ترام هست دشمنی ما رو هم هست سایمومین یتیموف این فقط دشمنی ما توقع نیست این دشمنی ترام هست اگر با چشم ما ببینیش دشمن تایپا در یکم جاش دوستی کردگی نیست هیچ وقت براش خوبی رام کردگی نیست هر کاری کرده فقط بازید امام علی کردگی هر نقشه کشیدگی بازید امام علی تمام شدگی اگر اهمیت داده باشه حضرت هر وقتی که سایمومین یتیموف گپش میشه که پنسا ببرویا یک گپ میشود در تاجیکستان میبینی که یک جدا یک کی پیش میشود بله یک وقت گفتم پنسا میبرویا رفت در دنغره حتی آلمانیا را کشته امریکانسو را کشته بعد خستان 3-4 کودک دیگر را تمام جوج عجوج مجوج بجوج عید شنبه خست رفتن برای 4 کودک قبیدن در کجا بود در نورک بود در کجا قبیدن کشتنشون وقتی در قرغیزستان سرحد قرغیزستان سرحد تاجیکستان از طرف قرغیزستان عبور میکنن یگام گلوبوی سینی کبود آسمان رنگ یگام کس سینی قرغیزستان نمیرود برای 4 کودک تاجیک کشتن تمام استرکتورای تاجیکستان طرف نورک میرود کی کارا کی کدگی کارا سایمومین یتیم کرد کارا سایمومین یتیم میکنه نام امام علی در روی جهان بعد میشود بله در یگان شک نیست هر وقتی که یک گپ میشود میخزه بعد سید اعظم میکشه سید اعظم سایمومین یتیموف میکشه نام امام علی رحمان در روی جهان بعد میشه که دیکتاتوری ظالمی آقی پدری آقی مادری گوری مریم بسوزه غرب یکم کس نمیگه که گوری اوچای سایمومین یتیموف غرب بسوزه اگر کار سایمومین یتیم کده بعد نام میشه امام علی رستم تخمینه آزاده پروینه شکرانه فرزانه انگزغای عزیزما ازبک بی 7 پشت امام علی در اینجا چی میشه کارا کی میکنه سایمومین یتیم اوله رحمان آیات قرآن دا اوله رحمان فعزیاد میدونی برادر عبدالرحمن این پاتر اینا یورا گرفت در شب خود یورا همش میبینی دیگه حضرت ای دسته هم بد بینید خداوند بزنه پاتر بسیار 24 ساعت در اخبار فقط همیو را تماشا میکنی حضرت در توجیشنو هر وقت تلفن تلویزیون را گریان میکنی عزیزمو پروینه شکرانه پروینه فرزانه پروینه تخمینه کلیوپاترا بعد از یاد چون نکنیم 34 سال شد یاد مونده دیستیم یورا دیگه حدیثو را زیاد از یاد شد میکنیم نام و فامیله یورا ولی نه ایش از یاد نکرده که با بچه فلانیش کلان میشه اوش نام شده بچه فلانیش کلان میشه و دیگه پریپوت اد میکنی اخی وقت میبینی نامای فرزنده اختم رنگی فرزنده نامای همیای
دیگه فرزنده خودمون هم شو میبینیم اینو میپدن حالتو. так تو امام علی اینمی خیلی اگر که بخواهی دیگر برنامه گپی گنده نگم سید مومن یتیموف یک 550 سال آخر زندانش کرد با یک بهانه زندان شود با یک چیزی چیز زندانش کنن. چه خیلی که مردم مسلمان 15-16 سال آخر شد مسلمان را سید مومن یتیم زندان میکنه با یک لایک زندانش کنه باید امام علی را نه با آدم کشی و نه با یک نام پستی پست که بفهمه که چه خیلی دروغ بوده بعد قانونهای تاجیکستان بگن که سید مومن یتیموف یک سویتافور سرخ گذاشت زندانش کنن 780 سال زندانش کنن پدن حالته با قاتلی نه با چی خیلی که مردمی تاجیک را با یک لایک زندان میکنه سید مومن یتیم برای یک سویتافور سرخ گذاشتن یا که زرد گذاشتن زندانش کنن. ما بس میکنیم امام علی را گنده گفتن. سید مومن یتیموف هم دشمن ملت تاجیک هم دشمن امام علی. اگر امام علی مردک میشید این قدر سال ای را گوش نمیکرد ولی ممکن که همین مردم خودش دوستش میداشتن. نه که بزیب نگوشت را همیجا بزیب نگوشت را اشتریه وقتی مدوری دلش گفته سا که اوچه ای را فلان کنم این مرا پدودی کرده رستم خیلی نگاشت وقت رنگی میگه کروگش گرفتگیان نگاه که کروگ هم تری میگیرن دا وقتی که همی کروگ بگیرن آدم اینم تا کروگت میگیرن انا میره به عزتی میگن یتیم افته داد بود میگفتی ما اوچه مولا را فلان میکنیم دا امنیت گپ میزدی کو خیلی فهمیده است انا که دیدی که اوچه تا امام علی چه فلان میکنه اوچه تا چخیل امید جان چخیل دخترکو تا چخیل زن تا چخیل خطنیم تا تجاوزت میکنن ولی پدنالات مغل انا تا بفهم که تا تجاوزت میکنن لعنت کرده الله انا تا فهم مغل پیتوشونه که نتا میگیرن تری برای ریش بچه ها که میبرن در امنیت دیشنبه برای ریشش بچه را میقپن میبرنش این همی پیتوخی چنگیز بای بچه های چنگیز خونه این نمیدونم این پدنالت این نه در چنگیز موننده نه در بینگیز همین لعنتی علیه لعنت میدوره میگه که اوچه تا فلان کنم زن تا فلان کنم برای ریش خواهر تا فلان کنم این همی پدنال این ایمیلت ما نیست یاخی این همی آقی پدر سید مومن یتیموف برای ریش یک بچه ها که مسلمانه میبره اوچه تا فلان کنم انا که ببین سید مومن یتیموف مرا گوش کدسته باشه همی پولو مردک گوش دوره این مغل گوش دوره انا که نگاه که چی خزا شماری دستان اگر گوشم نکنه من ایسر میبرن دابلی سوش میمونن که یا آدم برامد اینم ترید گفت اکه عبدالرحکی پیش همی گفت زدن نگاه که همون شکمی دمای کود تله خورابی دا دانو شد چای او طرف نگاه که شکم چخه دمای شکمی تله خبی همه شکم قوی سایره وران بوار که یا کود درمی یا چنگلی فاست میگرزن میروان یا یگان چیز نیستن یا یگان ارزش ندارن به خدا ابسلیوت ارزش ندارن یا اینا با ارزش میداشتن حضرت نگاه که وقت یک همسایه کشور به سر ملت تو جنگ میدرویا تو میخیزی میره آش نهار میکنی برای همو آشتی میتی اونا دو بار میزنن میدرن نیمی ملت تو را میکشن اگر که تو مردک باشی میره همو دا آشتی میکنی اگر منفعت خودت نباشه هیچ وقت وای برای منفعت ملت نبود وای برای منفعت سید مومن یتیموف امام علی رحمان رمضان رحیم زاده شارخ عثمان رنگ شادیگل ظاهر پینگوین مینگوینگ اما کلن نهنگ پاد نمیدونی یا دیگه چی هم برای منفعت همین 3-4 نفر بود که اینا فهمیدن که اگر اونجا جنگ شود ملت به سر ما میخیزه اینا فهمیدن که اگر اونجا جنگ شود ملت به سر ما میخیزه چنگیزخان روی کرده دوای کراچی کلوش 48 دویدی دهانت هوی دوای برای برنج مردم اسفره جمع کن یا 3-4 سازی را بدوز 10 لیتر آش میشه مردم فریاد که میخرم شما اینی میخواه پیتوخین اینی خیلی پیتوخین شما بعد تاجیک کشیده بعد بسری با مردم بدخشان
лашкар мекашанд. Ҳамин хеле ки вай бечораҳо ягон давлати аввел как будто оно ай Ҳиндустон омада буданд. بعد دیگه ورتالیات میبرند میگ میبرند همه چی را دیگه پیدا میکنن به سر ملت تاجیک به سر شهروند تاجیک تمام استرکتورا میروه برای یک کمپیر فرزندش 3 روز برآورد اعتراض کرد به سرش هم ورتالیات بردن هم سمالیات بردن هم ژوب شونه بردن برای 3-4 کودکی که نه بیچاره سلاح داشتن نه هیچی با مایل خچون با ای بلاروس سرباز میبرند تاجیکستان همون سالداتای سربازای بلاروس یا بر پیش زنت بروخی سایمومین یتیموف ای پول کشور نباشون یا بر چری زنت بگذارنشون پول کشور را رشد کنن پول دولت در سربازی بگونه نتینوخی نگاه که جایزه گیری را دیدی جایزه را ای هم آدم مهمش همین جایزه را بی با همون جایزه سپور هم ریشدار ای حضرت جایزه سپور بی اگه دیگه پوتین خندیده است واپشه نمیخنده международная на премия именем ки Лев Толстой ана бия нигаш ки ба худо қасам як бор ҳами чеҳра ра би нигоҳ ку ҳами дудест издиватся ра диди ҳазрат издиватся ту риш метуроши дар Тоҷикистон ана ришум ана риш дар кундаи синат риша мебанданд як коркина брава ҳами мавлави ҳами ҳибатулло як қапа охунзода як даришош пушакаш шаҷоб мешавада бовар ки хаяк намедонам и пат ҳами мембра ай риш талха кафай инемдига ки салом куниша би бо чӣ хел салом кардааст мега ҳами аҷали саг расид дар деволи масҷид мемеза меган ку инами аҷали саг расид дар деволи масҷид миштаниш ҳами айда вахи ҳами аҷали саг ки расид дар деволи масҷид мемеза меган инами айда вахи масҷиди раҳмонов иҷои масҷиди раҳмонов ҳамияй инами путин масҷиди раҳмонов ай яъне ки аҷали саг расид дар деволи масҷид мешошад ана ки биёбгиришака ҳай хуб издиваташ кадан машоалло беҳтарин ана ҳамия иззат охи ҳазрат ана иззат ана михелай я намуд аллоҳ беиззатед мекуна ки ту 15-16 солши тамоми дунёра воҳима мекунӣ ки мардакои ришдор ҳамин хеле ки ёбурӯи тахмина ҳамаш ришдор буданд пад дар гирди атрофи ту ягон мардаки ришдор неста чӣ кор кардиян ёра ин қадар ай ришдориё чӣ мекунанд ту ай ришдориё метарсӣ ана ришдора биги аки дар кундаи синат бан ҷанг шудааст мега бо ду тоҷик кишта шудааст хаяк саймумин ятимов корша кардест ёхи кунто намедарона ё хиёл кардиян ки душман муҳаммад иқболро хиёл кардиян душман кабирӣ хиёл кардиян душманора ё ҳама хиёл кардиян ки ҳамин моем душмани ту дар дури туай эмомалӣ валлоҳи агар дар ин қадар сол ту гӯш мекардӣ ҳамин мухолифону анами душманои беруната гӯш мекардӣ ту ҳоли чанд қа иззат ёфта будӣ ҳадди ақал як машварати ҳаминора гӯш мекардӣ ҳоли иззат ёфта будӣ дар байни мардум душман ҳеҷ вақт машварати хуб намета задухурд дар сарҳад ба афғонистон ду афсари тоҷик кушта шуд дар як задухурд дар марзи тоҷикистон ба афғонистон ду афсари тоҷик ва чанд афсари мусаллаҳ аз афғонистон кушта шуданд мақомот ҳанӯз дар ин бора хабар надоданд чанд манбаи аз ҳама ҷудо ба радиои озодӣ гуфтанд ки ҳодиса рӯзи 24 декабр дар минтақаи баҳораки ноҳияи шамсини шоҳин иттифоқ уфтод ба гуфтаи онҳо даргирӣ байни марзбонҳои тоҷик ва як гурӯҳи мусаллаҳи қочоқбар ӯ фақат қочоқбаранд гӯё сурат гирифтааст радиои озодӣ ба воситаи манобеаш номи ду афсари кушташударо маълум кард исматулло қурбонови 28 сола ва зиребон наврӯзбекови 33 сола аз воҳиди низомии саричашма дар паёме ба акси ин ду нафар дар дастраси радиои озодӣ шуд навишта шудааст ки ҳангоми иҷрои вазифаи хидмати ҷангӣ дар задухурд бо гурӯҳҳои мусаллаҳи қочоқбари афғон захмӣ гардида ба ҳалокат расиданд як сарбози тоҷик дар ин даргирӣ гузориш мерасад вале феълан радиои озодӣ таздиқи онро надорад аз тарафи қочоқбарон ҳам чанд нафар кушта шуда як кас боздошт гардид
گفت یکی از منبع‌های رادیو آزادی. یک منبع دیگر تعداد عمومی قاچاقبران را 8 نفر برشمرد که او به قول او 4 نفر فرار کردند. در همین حال نشریه 8 صبح کابل روز 24 دکامبر با تکیه به منابعش نوشت که در نتیجه تیراندازی از خاک افغانستان 2 مرزبان تاجیک کشته شدند. همین نشریه میگوید که در تیراندازی جوابی نیروهای تاجیکستان 2 شخص مسلح از افغانستان کشته شدند. یکی از منبع‌های نشریه از آنها قاچاقبران مواد مخدر نام برده است، ولی هویتشان هنوز مشخص نیست. این حادثه در روز رخ داده است که تاجیکستان در سرحد با افغانستان 4 دیدبانگاه نو را با استفاده داد. وبسایت پرزیدنت روز چهارشنبه نوشت که رئیس جمهور امام رحمان همراه راهبران نهادهای قدرتی در این مراسم به طور مجازی و آنلاینی اشتراک داشته است. نه رحمان رو با طور مجازی و چی اشتراک میکنه؟ خیک بونکر رفته کی حضرت امام علی بونکر رفته وفکر ای ترس در دوشنبه ای مرزش یک کس میگذره میده و بونکرش میدروه. وقتی که مردها را ای بین دور کدی در گیر دی قدر سبزی بدست بودرینگ بدست آوردی بعد انم تری ترسنچک میشه. وقتی که سویت مشورتای سایمومین یتیموف گوش کردی بعد انم خیلی ترسنچکت میکنن. اونا خودشون که ترسنچکن ترام رنگی خودشون مرغ میکنن. سایمومین یتیموف در پامیر میبرن در پشتی سربازو باجا میشوه. بچه جان بیام هم کپکت ما در سرم کنم کپکای سالداتی را. بچه جان بیام هم کپکت در سرم کنم کپکای سربازا که یکی اگم کس بزنه ترا بزنم مرا نزنه. قطعی سرباز سایمومین یتیموف کپکالیشک میکنن شب کالیشک. که ما بوده اگم تیر اومد در سری تو بزنه در سری ما فرزند دولم من نبیلا دولم نباریوی تو حیف میشه و بیچاره سرباز حیف نمیشه. انمی خیلی امام علی چقر انمی خیلی وقتی یک نامرد در باینت میاری در بارت انمی خیلی نامردت میکنن. در روی عالم هم اول نام تپاس میکنن که استفاده کنن اینامد بعد با اینامی تو پل کار میکنن. هر وقتی که ایبینی بالا گاب میزنی انمی خیلی ترست میتن. میبرن 4 تاجیک دیا عدیر میکشن میگن انا که طالبان دور اومدن ته غرجین پرجین تا جا میکنی بونکرت میگریزی با نامردی را هرکن نامردو را بشناسه که اون مردکو را کشتی ایروی تو گاب میزدن تو تری رنگ خروز وری کلات بارداشتگی بود انا که نامردوی که خود داوردی نگاه که کلات در کنون زدگی سر تا بارداشته نمیتونی که جای دنیا میری دیکتاتوری. تا وقت غفور سیدای بود حاجی حلیم بود او مردکو او میرزا جگه بود تو آبرو داشتی. انا که گرفتی اینقدر پول و پیتوخ فتح سعید و شاروخ سعید و سایمومین یتیم و رمضان رحیم زاده آوردی نگاه که حالتا رنگ مرغک کدگیان تا هم استفاده نام تا میکنن ایروی تو پول کار میکنن هم در روی دنیا نامی ترا بد میکنن هم رنگی مرغت کدگیان در کشوری خودت در درون دولت خودت ترسونچکت کدگیان یا چی میگی های وحیمت میکنن که انا محمد اقبال اسمیا انا کبیری اسمیا همه قتال خفش کردیان که دیگه میرینه خستی خطا ای هیچ در بین مسلمانو شرمنده کردی هم اسلام سیتیز کردی خطا. سلامت باشی برادر عبدالرحمن واقعا درسته. سلام علیکم و السلام و رحمت الله و برکاته. درست این وضعیت خیلی بد است که وقتی که یعنی که دیگه دقت نمیتید شما روغن میگیرن مردم رو میگن که همین خیلی با بلا گرفتار میشه. بیننده گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاه نکنید. برادرانی که صحبت کردنی داخل شد برای صحبت کردن فعلا ان شاء الله که 7+70. بله سلام علیکم و رحمت الله. بله برادر 7+70 میشنوی 7+70 وطن 665 بود رو برادرای دیگری که در اومده داخل شی مرحمت 7+70 گبزه برادر محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
خداوند نگهدارت باشه برادر محمد اقبال. رحمانوف بر پدر اچو وایت نعلت رحمانوف تو اگر رحمانوف میلاد میگفتی وطن میگفتی در تو نه سمالیو در کار بود نه کاتج در کار بود نه ای دو دوسکات رحمانوف تونت هستی ای بد میشیم و بیه نمیشیم رحمانوف. والله قسم برادر محمد اقبال امیر رحمانوف اگر این میخوک اگر من باور کنم 2027 اولش پروردگار اگر همی باشه کو همی باشه 2027 مردم هم به سوید میمونه هم به اینترنت. رحمانوف در کونیته کو یا پچیبنیک زدگیان نمیخواد کدم سند فراکو تو میخرید رحمانوف یا بالاکان در کنم پچیبنیکی تراکو رسکان در کل کدگاه تو نخرید رحمانوف. تو میلتی خطا نه در لنبش جیگرت میسوزه نه در مایداش نه در زنک نه در حومیله دورش ای بر پدر نعلت را رحمانوف. برادر محمد اقبال ریشدارای خودشا میکشه میروه و ریشدارای طالبا قچان مینا. اگر ما رنگ همون طالبا اگر یک باشیم کو یک باشیم با کمبغل ما کو با ادی رحمانوف قچان کنه. هر یک تاجیکستانی کو رحمانوف اگر تو پیشوای حقیقی میشیدی کو ایتا مهاجر در ودر نمیشیدن در وطن خودش کار میکن میمردن حلال مرگ نمیگشتی. رحمانوف یکم دشمن تاجیک ای شیطون دکو توی رحمانوف. من برادر محمد اقبال برای پرزیدنت فرانسیا میگم برای او گپی زدگیش قسم به الله من شعری نرش حساب مینم. بله اینترنتم تو خوره ساعت برادر محمد اقبال فهمو برادر سلامت باش شیرینار الله حفظت کنه. بارک الله برادر. خب قبل از اینکه برادر عبید بود یک از بدر اومد بعد وطن 68 من یک نه تنهی ارچای سالی 90 که در پیش سیرک یک نه سوید دوره یکی مردم سوید ندارن انا ایره میگن حکومت رحمانوف. بله برادر که وطن 665 سلام علیکم فرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب هستید اینجاستی استاد. سلامت باش برادر. خدا لعنت کنه همین بلوگرایی که در همین روزای وزبین طرفی رحمانوف گرفتن همش چی مقاماتی هست خدا لعنتش کنه. کودک بردن با جایی گور کردن نموندن مردمانه که به هر حال مردم رفت آخه انشالله. بعد این بلوگرها را دنبال چی گفتنیم این همه که پوتین قضیه بیان کرد کو خودش اگرنی هم رحمان قضیه بیان کردگی نیست. یکم کس تمام مردمی چچنستان زن مرد داغستان برآمد باور که اینترنت در جون نیست ما اسپید نمیکنیم و تماشا کنیم 10,000 این قزاقا را بگو این قزاقا تاجیکا را دوست می‌داشته همین وفازی خرغوز بگو خرغوز بگو یه بچه تمام مردم مسئله عمومی شدی چچن داغستان یک مسئله دیگه. ازبکو вообще футболка пушидан бромадан дар стадионо ва чӣ коро кардана зора келсан ки واقعا не ҳами урусо худчон даже бо бромадан як хелиш доран ҳамиҷа урусои ба чиз бананг ба номус ҳама ягон мақомоти баландпоямо набромад таъзия баён кунад задагӣ меринан охӣ ин ҳамиай давлати озодитон на президент на ҳичи ана баъд дигаи блогер ана сар кардан тамом дига мегаи ана шери нари миллатой ҳар ка инам хоино банон бо нам ятш кияй доктор як калазардай кияй наму
میگه اون خوینه و تری میگه نشناختم اون پیتخوا. آنها میگفته هی آنها نگاه که پیشوای ملت اینا رفت اما شایی تاریکات او تاریکات چون دین که از واقعا پدرنالت بدینده که بله پدر سگ هم یا برای نم یک خونه رستم امومالی دودایشه اوجا ارد ملت دیده سای اوجا که تمام اینا ملت زمین خونه بتا که میره سای مو پول هم خیلی سای دومونو مرده گوری هم تمام ملت هم تمام اینا اویله تو اینا چند خونه هسته که هم پول دزدی نکنم که هم اویلو در تایی خونه دودا میتونن نه هم چره زدین میتونش میتونه همه کار کرده میشه نه که افسوس که اینو خودشون دزدن اینو هیچ وقت کوشش نمیکنن ای خودشون بیشتر برای مردم بله خدمت یک کس دودگی هم یک کس دودگی هم میگه جای $10,000 دودگی تموم حیوان این چیه شما اونجا مرد او را باید شما همونجا نورفته دولتی در مقامات کار میکده شوش مرده نه خانه دودیانش نه زمین دودیانش نه هیچی رفت کودکش مرد اومد یعنی کسی گفته هیچ کسی گفتش نمیکنه عقلی نمیگیره بلوگی رو میگیره عقل چونه خیلی اگر اگم گبگن راست بوچیلکه را میگیرن بری ایوب میروان خیلی دیگه علاج ندارن و پاتی سگو این قای مردمی کفکز مردمی بیچاره همسایه ایکیم کجا همه آذربایجان اون هم باکو تیوی همه تمام هم چیزی آذربایجان برای ما کار کرد همه رسانه‌های آذربایجانی ما دینم تری گفته سای یکم تلویزیون دولتی هم دبر اومد استاد یکم رسانه‌های دولتی گفتش نگفتش فقط همون یکم رسانه دولتی نگفتش انا امنیت تک نوشت به امور یوسف رحمان با اجاره امبودسمن تاجیک و یعنی که رمضان رحیم زاده این اینا کراچه گویا که به هم جهات‌های رسمی نوشتن تمام دیگه نمیخواد گپ شد. سلامت باشی برادر وطن. باور نداری شینا میکنه مردم برای نمو شینا میکنه برای نمو اگه و نیستن یورا میگه دین نفیک میگه بگی خالتا وی بخای جان براز خرج رسید اما یا حالت نوتینجی همو یک حالا میکنه میره تمام اینم خیر مال زنده و سلامت باشی استاد سلامت باشی خب با بچه وقتی که در واتساپ زنگ بزنی آدم گپ زده است باشه من نمیتونم که را بگم که خب که زنگ بزنم خودت واتساپ زنگ بزنید 5 minut میستی 7 minut 4 minut 6 minut صبر کن تا اینکه تمام کنه. بله برادر وقتی در واتساپ زنگ میزنی او گپ زده است اینا از تو گپ زده است یک کسی دیگه اگر زنگ بزنه مطلب کشم او را قبول کنم نیکو اخی باید صبر کنی تو تمام کنه گپ ز برادر گوش میکنم. بله ساعت پویده زنگ زدم برایم کشتم ساعت پویده محمد بله گپ ز برادر محمد ما برای همون بچه که نو پیش ای گاز رد کو بله ما میگم همون رستم امومه یگم توخ بگه یگم چه همین نوموس رو کن پرره نگیرم همون را تیموس میگم همه خلق همین توجیکسون نوموی همون پرره نگیرم یا چه توخ بگه یا چه مر بگه چون مرا خریدم برای اون خلیل لایک تگ فهمید محمد با گفتن که همین مغزه اقبال تماشا میکنیم ما گفتم او برای اقبال تماشا کنم مرا بردن خیلی قرار دادن همین کادو نمیبینم که برنامه الان میگن اقبال فهمیدی اینم خیلی گپ میگه ما گفتم همین برنامه الان این خونه دارین زن دارین همین روز هم دروغ میگه یا روز مرا یه دفتر گرفتن زدنی بودن فهمیدی دفتر بودن زدنی خیلی قلب برومدم همون کس از تقرام پدنالت وقتی ناموش گرفتی پرکو با آنمو دایودون زد که این دیده ولی مخرن دایا اسلوکه کار میکنم نورمال با بله اینم خیش تاور شد فهمیدی ما همراه نام فرش گرفته که ولی ما همراه مینویسم ایمینا همراه مینویسم برنامه میفرستم همراه یاد چیکم همه هر شکست اونا دیگه از دستای عاجزیشون رو تحقیر میکنن
ما کیم معلوم است، ملت میدوند، همه میدونند ما کیم، لیکن شما اونا کیان معلوم است که اونا کیان آخه ما پیش خودمون نگفتیم که آخه یعنی که یگون جایی یعنی نیست. یک میده کار کردم 100 آدم کار میکردم دیپورت منش قریب نه یک وقت اونجا دیپورت گشتم اگه توکلش بخدا چی میشه نمیشه با نام الان 4 5 اینجا بز گشتم اینجا بز فریدگان فهمیدی اینجا ای طرفی مغل اومدگان اینجا کار کردم با نام الله ها که اون مغلا باید و کار کنن اونا بدانن که در خدمت کیان و بزایی که در اونای مردم کار میکنن معلومات بشار را میتین هر یک ظلمی که میکنه حتی آدم اگر به خائنت الاعیان همین تکنی اگر با او بگیرن یگان جزاش بتین اگر بگوی همین اشاره کنی تو در او جرم در او جنایت قوشی بدون که هر کاری که میکنی همین پرابلم آدم میزنی فراموش نگیره انا اونجا دیاد 10 آدم جنگ رفتنی نمیدادن یعنی بچه‌های خمون جنگ رفتنی ما همیون میگم بچه‌ها خیلی کلی فهمیدستم که نره هم دیسین با نام الان نمیشه ولی یا آدم رفتگی اومده تیر خوردگی میره کور کیسه او میگه که ما میریم جنگ میگه با نام الان 10 آدم بردنی من گفتم میبریم من گفتم امو پرزیدنت خمون ختی شپیدگیون با نام الان تا سهر زنده نمونه اینا باید اینا پگاه 10 آدم باید تایمشان بروا یعنی که میگم ما پول برای بچه ما خونه بخرم ایتا بکنم اینا الله شویده دروغ بگم تا سهر زنده نمونه ما هر سیکده میگم بچه اینی خیره میگم کوری خشونه ده خشون مقصد که همی شهروند عادی هنو یگون خیلی نجی ترسوه ندارن چی نداره زنش آیتول همینجا همین درسته درگش چی میکنه میگم ما برام با هم دفتر ما خونه بخرم در بخرم میتکنم بگم یه بچه زنده نمیروی خیلی نمیدونم اگر یک بگم برگادیری خونه برگادیری مویا بعد نیتوده من میگم شو باید این پاگا برام داکیمنتور چکنم بزنم برام بعد ناموشون و فامیلیاشون بنویس که ناموشون فامیلیاشون بنویس بعد مردم میگیم که در 378 برنامه یعنی که گفته بودیم که همتری کنه میشه و انا مرداشون آوردن اوکراین начальник ФСБ کو دین ما اک برآمد تنقیقی ولی 10 آدم اومدنی من نمیخوام که برام با دو قدم با همین برسیم ما همون فهمونیستم همون گوشه که هم تو آدم پاتو پول میفرمیده ما گفتم تو دکونه تمام دیپورت میاد که مرام با کپانی روی کنه آدمیه من نمیخوام روی پوتینی کنچنی با بمبرم یا روی امامالی کنچنی ما بمبرم ما گفتم دکونه روز ما گفتم که براد متر این چیزی فکای ما میتونم نشون میدم میگم پروتئین دنیا یارو در دیروز میمرم پاگام ما برای نمیخوام که ایری ما کیم کی بمبرم ما دکور نیست ما بمبرم جنوب باید شم پدر ناله تینو جنوبی اوه پدری بی پدری حیونا بله ملت دشمنش باید بشناسد دیگه دشمن ملت معلومه دشمن ملت یگون دیگه شک و شبهه در دشمنی رحمان فی پلید و کثیف مدار به خطا رفتن نیست این ملت باید دشمنش دوستش دیگه تشخیص کنه ما دیگه همین قبل میتونیم فهمیده و فهمونده مردم های قضیه دیگه چی فهمونیم تو نخی در طرف من شاورون خون میخوام که خیلی خودش شوید خدای درست ما بچه را میگن که بسیار میگم زنی بذار فلان کنم بین الله شوید دروغ بگو شش گوله که حلال دارم دروغ بگو سلامت باشی برادر الله حفظت کنه تنی بودم که همین وقتی همون را میگیره که ناموی پرشونه نگیره التیموت در خط توجیبسون باقچی جا که میگه مرد بگین نگو پیتو نگو ای اویا رنگی تو ما یک کنوشته پدر تنالا نکو همون بترسه یا اوکی پدری بی پدر در پدروش نالا همون چیزه که همین خور زورش گاشتیم با نومی آلو خور زور بله سلامت باشی نه الله حفظت کنه
بارک الله. بله واقعا بچه ها را علم میکنه، خرش میکنه. به همون خاطر دیگه در قضیه باید که مردم خوب بفهمن و خوب آگاه باشن بدونن. شما با تهمت و بهتری گپ و توقتی یگان نمود خیلی حقیقت برای مردم فهموده نمیتونی. خوب بیننده عزیز و گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنه. 386 لایک و 804 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن. 90% مردم هرگز نه، یعنی شما رحمانوف را لایق یگان جایزه صلح میدونید. نه، 90% نمیدونن. بله او لایق هر جایزه است. 10% مردم پیشوای ملت لایق هر جایزش دونستن. خب دیگر این نظر مردم 90% نمیگن، قاتلش میگن، کلرش میگن، 10% نه. برادرانی که همکاری با اصلاح هم میخواهید انجام تید، بیننده از گرامی، این پیپل ما است. بتونید که هر یعنی که کمک خودتون توسط پیپل انجام بدید. برادرانی که در اروپا هستید، در امریکا هستید، در هر کشوری هستید، توسط پیپل دارید میمونید در روی اکران همون تلفنتون، یعنی که کمک شما به اصلاح میرسد. چون واقعا نهایت سال باید که بعضی از مبلغ‌های برای پرداخت داریم، یعنی که جمع شدگی و معاش‌های این ماه باز پلوس این برادرایی که در روسیه هستید، مثلا از هر منطقه تاجیکستان، یعنی که کوشش کنید زحمت کشیدن در کار مبارزه. کمک هر یک قدم ما و شما را میخواهد تا اینکه ما بتونیم در مقابل این رژیم پیروز شیم. اگر شما یعنی که بعضی برادران را میبینیم بعضی از حالتهای انجام میتین کارهایی که یعنی که وظیفه ما تو مبارزه بردن بر علیه رحمانوف است. پس تو مرد شو. بله واتساپ بفرما. واتساپ زنگ زد ولی تلفنش مرد. خب بله واتساپ بله. و فیرم خودت وی پی ان تا گیرم کردگی نیستی، با هم خاطر گپ زدن نمیتونی واتساپ. خب توسط وی پی ان داخل شه. این بیننده گرامی چی است؟ برادر که واتساپ از یعنی که نمیتونی صحبت کرده، وی پی ان تا خودت گیرم کردگی نیستی، هم فقط میبرو یعنی دیگه زنگ نزد که نمیتونی صحبت کرده. با فیرم دیگه زنگ نزد واتساپ. خودت واتساپ دیگه رو زنگ بزنی، ولی این برادر دیگه زنگ نزنه که اینترنتت خوب نیست. یعنی این دپش سیرکای یعنی که سویتو را ببینید، ارچه سویت دارد، خانه مردم ندارن. خب دیگر اینم یعنی که وضعیت دوشنبه و وضعیت مردم که در کدام حالت قرار دارن. همین از دیگه وضعیت عمومی ملت مردم و حالتی که یعنی که هست. شما دیگه برخوال 2025 2026 نمیبینید. برخ 2027 که وعده کردگیه که 2027 امسال اگر 1 ساعتی 2 ساعتی میتونیم که در 2027 4-5 ساعتی بتی از میستان. یعنی ولی به این نزدیکی ها انتظاری برق هیچ وقت نباشید. خوب و علیکم السلام. شرینار یک دو سوال ممکن برای شما؟ بله بفرمایید. یک شخص بنده الله ها رحمانوف میگه که من ای خدا بالاترم. رحمانوف من هر یک چیزی که بودگی گپایی که هر یک از بنده است. ما کی را غیبت کردم؟ اینا بسولی سوال گفتیم میتیم. شما نه گوش کنید تا آخرش گوش کنید، سوال تیپ من گوش میکنم. همین شخصایی که در همینجا برامده شخصایی که غیبت کردن مردم ها و ملت می دولت سر ندارد، اونو شکرانه کند که دولتش به تینجی امانی در دولتش جنگ نیست، یک وای نیست، در دولتش تینجی امانی تصیه نگشت است. همونو شکر کند، اونو برامده نشکری نکند که برای پدر مادر یا رو برادرش در
ватан амонию тинчи ба гашт аст шукр кунад аболои миллату давлат биронда ихи ношукрӣ накунад سوال دیگر سوال ҳамино خب این سوال فهمو با من چی سوال داری این سوال تمام سوال دیگری سوال دیگر ҳамун шахсо ба гӯед ки биромадааст аболои давлат нанолад аввал оида кунад ки худаш кадом рӯбашка киси кадом шудо аз гиребонаш бӯи чӣ меояд ҳамун гиребони худи ҳамон шахсе ки савол метиҳад аз гиребонаш бӯи чӣ меояд бӯи гиребонаш оида кунаду ба ҳам гап занад акун фаҳмо шуд бародар фаҳмидем ҳар ду савол барои мардум будааст акун савол ба шумо ако аз кадом минтақаи вилояти суғд ҳамина ман ба гӯед то ин ки ман бугум ки минтақаи шумо ба чӣ қадар вақт шуд барқ нест ҳамин савол ман ба тиҳад тенҷӣ ман ҳамун ноҳияе ки шумо зиндагӣ мекунед ман тенҷиша барои шумо гӯям бале дар роҳи обчи дар ноҳия ёки дар вилоят ёки дар пойтахт фарқ надорад тоҷикам тоҷикзабонам майлаш манам тоҷикам тоҷикзабонам саволи ман аз қурғонтепа зодгоҳи ман қурғонтепа шаҳри савол бес шумо аз панҷакенми шумо аз панҷакент ба 1 соат барқ аст ҳозир ҳамин тенҷими ҳамин тенҷи бес пастаяни газ шамона ки газ надоре дурӯғ нагӯ ҳамин пастаяни барқ ҳаст барқ пастаяни ҳаст ина раҳмонов мега барқ нест ин панҷакентӣ яъне ки я одам вақте ки чоплус мешавад гӯш кӯ муқобили қонуне ки биромадааст ба кодексҳое ки қонуне ки биромадааст ба ҳамон кодексҳое ки қонуни биромадааст ба ҳамон чизе ки қонун биромадааст ба ҳамон қатра барқамо обамо светамо тамоми газамо ҳаст ҳозир худат дар Россияи дуруст дар ватан ҳамин ҳозир барқ дорӣ барқ дорам ҳозир дар нимамин ҳозир ман панҷакент менависм ҳозир ҳаминҷа бес ҳозир барои ман мегӯян ки барқ ҳаст дар панҷакент ё не кадом шахсе ки дорад надорад ман лично ман дорам худат дар бинои кумитаи давлатии амнияти миллӣ қарор дорӣ ё ки дар бинои яъне ки чӣ мегӯян ҳукумати ноҳия дар қишлоқ зиндагӣ дорам ҳам барқ дорам кадом қишлоқ гуфти урусовский не важно кадом қишлоқ не очень важно для меня дар кадом қишлоқ то дурӯғгӯӣ табқа пем ки дар тоҷикистон раҳмонов мега барқ надорем ту мегӯи барқ дорем чоплуса бераҳмаш чоплуси панҷакентира бераҳмаш ана мияй чоплус ҳаст вале чоплуса бераҳмаш ки ай панҷакент биброя раҳмонови модар ба хато рафтаи модарҷиндаи падарлаънати валадзинои худозадаи яъне питтухи чақир меброя мега барқ надорем панҷакентӣ меброя мега мо барқ дорем шумо дар кадом қишлоқи панҷакент ки барқ доред бес ҳамин раҳмонов давлат аст ва миллат аст савол эмомали раҳмон давлат ва миллат аст ин савол ҷавоб гӯед марҳамат халос яъне ки ҳамин ман агар президент шам давлат ва миллат мешавам бест муҳаммад иқбол агар президент тоҷикистон шавад давлат ва миллат мешавад гӯш кун яке президент чави ранги вайс давлату оботу ором карда наметонид дар дунё наметонид бестохӣ саросима наша не охи саволат кардесам раҳмонов ҳам давлатай ҳам миллатай дуруст муҳаммад иқбол яке президент шава муҳаммад иқбол ба танҳогиш давлат ва миллат шуда метонад савол гап накрез яъне ман наметонистам дастам барои чӣ наметонам кофири бисёри бадай шикамаш дамай яъне ки савзи бадастай
7 دختر داره، چند هزار داماد داره، پدر نعلت ولد زینای، برای همین نمیتونم من. او موتری نیستم. درسته، راست میگی که من رنگی او به ایمان خدا زده ولد زینا سبزی بده است، دخترای فحیشه پرستیتوت کرد، یا 7 دختر چند هزار داماد، یعنی که ایتری نیستم من تریش نمیتونم. رنگ رحمان شدن گویا که تو اول از اسلام، از دین، از ایمان، از یعنی که انسانیت میبروی برون، در صورت هیولا و در صورت یک پدر لعنت پیتوخ میشه، بعد رحمانوف میشه. انا برای همه قمه تریش نمیتونم. پس رحمانوف دولت و ملت نیست. رحمانوف رحمانوف سال 72 رحمانوف فرما تازه میکرد. سال 72 رحمانوف فرما تازه میکرد. 72 نگو. یگان وقت رحمانوف یگان کار نکرده است. رحمانوف مردم از قبادیان از 5 با автомата زد از کشت است تا اینکه مردم بکشد. دبیتسه کرده از کشتگی. تو از دل خودت گپ نزد. سوال میای ایتان رحمانوف گپ نزد. سوال میای رحمانوف آیا دولت و ملت ای؟ 70 یا بار بیست که خلاط مال یا بار بیست خلاص آرام باش. 72 می یعنی که چی؟ بیست تو خی؟ بیست صبر که صبره 72 یا بار بیست تو خی صبر که ای پشول وان 72 73 رحمان فرما میرفت در دنگره. تو چی گفته سی تو پای؟ استغفرالله. هودان وقتی که گپ میزنی گوش کن، سوالات میکنم گپ زد. 72 73 رحمانو فرما میرفت. رحمانو فرما رو بود. سوید نداره، برق نداره. گپ زده دروغ فیلساست که در پنجاکند برق هست. خلاص کو بچه های پنجاکندی یعنی که بنویسید. من که نوشتم بازی که چی میگم بچه های پنجاکند 2 ساعت و 40 minut شد برقی ما یکشتن. 2 ساعت و 40 minut شد برقی ما یکشتن. در پنجاکند 2 ساعت 40 minut شد برق یکشتگین. این گپ زده است. اگه دیگه چی بگم آخه خدا من ادامه چوکیست سلام علیکم. بله و گپ زده استعفا رحمانوف. سلام علیکم استاد. علیکم السلام. من خواستم که او آرام گاوزانه امیر رحمانوف دفاع داره. دروغ میگه آخه میگه سال 72 73 مردم ایکجوی اور سال 72 73 قطعی یعنی که رئیس فرمش که گپ نمیزد. یا دست بود 72 73 گفت که با قطعی سکی گپ بزنن. یگون چیز نبود. آخه امیر رحمانوف کمر ایخ خدمت کردن تاجیکستانی نه ها مالادس کانش بزنه. آخه پدرنالا چوی یا با کمای سری امی محمد اقبال نمیبروید بگه تروریست نشه اینو تروریست هم ما خدمت کردیم در دولت چوی یا با نگه پرو نمیگه بروی همجا برای که تای کنش و تاره همشه ایمو حکمت سر کردگی تو همه چیش همشون تای کنش و تاره در وعده تا یکولی پنجاکه لوس میشه نه ما زنگ زدم کنه سفید نیست تایی اولی پنجاکه این گفته ایستیان که تا یاد گوریستان دارو پنجاکه این در دو توجیکستان وعده در شنبه چند که دورای 18 minut نمیره 18 کیلومتر در 7 minut اون دروی شنبه در همی سخت ماشین حرکت نیده همجا میشه اولی اکه پنجاکه در گیجا وعده دمه اصلاحات چو بانوم یادون ناشنه سوینه استاد خیست مرکو خونه زن زنم تا خوزی را سوید نیست یه دونه مخی سوید دروغ میگه با پدر این حالا براماده اجا لسیدست از زمانات و زنگ زدگیه یا لسیدانه بره یا شبکه یا موتور ماشین همه شوانکو امرا بگیره یا کرخت دیگه کتی دهاناتونا توزک لپاد ایدسته لسیدانه یا دیگه دل تونازه را بمره خیلی قدوستش میدونی شهر اینا را ازم تبار بکش پدرکش کوخی ورود بده نه بره در جهات شهر چنگی خود ساعت امور همون خودش میدونه که اوخی هم مرغه با همیش ما میبروی
همون دفاع میکنه. من میگم من دفاع نکنیم، ملت میدونم مرا که خیلی چاقم. الله لعنت کنه چاپلوسا را. استاد خیلی الان نگهبان گوشه ما کار داریم. سلامت باشی برادر، سلامت باشی. خب بیننده عزیز گرامی، واقعا هم انسان باید مرد باشه، همین چاپلوس هم باشه مرد باشه. گوزی برق نداریم، پیشروی ملت کشیش داره که برق مون بود. خیلی میفهمیم میگیم پیشروش دوست میداره، یگان گپ نیست. بردم میگی وطن تا دوست بدار، کدوم وطنش دوست بداره؟ برای چی دوست بداره؟ وطنی که رحمونوف دزدیده است، دستش غارتش کرده است، کجوش دوست بداره؟ برای چی ما وطنمون دوست میداریم ولی رحمونوف برای چی ما دوست بداریم؟ بله واتساپ بله. الو سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. بله آقا جون امیدوارم نقدی سیاست سلامتین. سلامت باشی برادر. الله مهربان نگهبانتون باشه. سرین دارم قضیه نشدیسه درم آقا جون. اینم جگاب زد. خیلی چی گپ نه. همین آدمی کوزی گپ داده پنجکین برای برق. آخه چی دروغ میگن آخه کدام مامتا. یک سوال یکیم سوال همه جور سویت آقا جون. همین شانده هم همه جور سویت نیست. ما داریم همین داری شانده. اما نکشم همه جور نکشم. همه جور یکیم دو ساعت خیلی هست با گپ نیست. با همون با نکشم نیست. بله. چی گپ خبرها دیگه؟ وضعیت او برمد آدم چند قدر دروغ میگه که دروغ یعنی که معیار دارم. یه آدم دروغ که میگه دروغ میگه. 72 دیگه جواب نمیگه. رحمان افراخ مردم رحمان فرما میرفت خوبان بود سال 73 یک پپسه که عقل توری میگه. همه آدم یعنی که حمایت کردن وقتی نمیتونن شرمنده میشوند با انمی بدبختی. الله هدایتشون کنه. شکر کنیم خیر. یورو الله هم قزونش کتوکا یکی در وضعیت تاکو چخیل بیماکا جون وضعیت تربای وابش به حد با ما همون براسیه رفتیم و ما اومدیم دا یک دو موشی برای همین جنگ بردم ما با شروان جامدیم روسیگا بردم مراموان کما ما همون روز دوست کسانی جو بزیم بچه بسیار رفتن بچه به حد بسیار رفتن جنگ 7 میلیونی وقت میدادم هم وقت بعد من گفتن که روی چی خیلی من گفتم من پاسپورتم در کت نگیرید ما جنگ کردیم باشم میرم فلسطین مردیم شهید نمیبری اینجا چی توکش نیست. در تاجیکستان مبارزه بردن در کره برای من تو فلسطین رفتن یگان ارزش نداره. برای چی؟ برای اینکه در وطن خودم کار برو دیدی شو خلاص در همون منطقه هستی من فهمیده استم. خدا تماس دبو برو شیرینه. خدا حافظ. تماس دبو برو. فهمیدم برای هم کپیتزم تماس دبو برو مخت خوب میشناسم. سلامت باش شیرینه. خدا حافظ. خب بچه‌ها منطقه‌تون هیچ وقت نگیره. برای چی؟ برای که ما نمیخوایم نمای منطقه را نگیره. یعنی که بهتره بیننده گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. یعنی که لایکاتون رو گذارید 390 لایک و 17 نفر پادپیسات سکست به شبکه اصلاح مرحمت. یعنی که در گذاشتن لایکاتون در نظرسنجی 860 نفر در نظرسنجی که اشتراک کردگید در نظرسنجی اشتراک کنید بیننده گرامی تا اینکه سبب هر صدای شما سبب یعنی فهمیشی ملت و مردم در قضیه های عمومی و شناختی رحمانوف علیه لعنه می شود. بله برادر بفرمو. واتساپ بفرمو. واتساپ صحبت کردن تون بسیار مشکل است واقعا. یعنی که به شروع صحبت کردن نمیتونید. برای چی؟ برای واقعا مشکل است. یعنی تا برقتون نمیتیه ارچه را در مرکز شنبه میمونه. تو اینکه تماشا کنی ارچه را دیدین و گرین زور برق ارچه را میتیم شما را چی؟ بپشه برق مرکتون نمیتیم. برای چی شما دا مهم نیست برق. شما یکی برق گم میکنین برق در ارچه سالی نوی ارچه سالی نوک
خدا عاقبتش بخیر کنه. خب بیننده عزیز گرامی دیگه ترس بس کنه، به خدا قسم همین قطر سیده ایس بردن در اوکراین کشتن تون، ایس در آسیا کشتن تون، ایس رحمونوف کشته ایس از دیگه تلخ کافی چند قطر تلخ کاف میشه به خدا خی ای بای الله ایزو بکشه ای تلخ کافی تون خی مرد شه یا بار دیگه توکای تلخ کاف میگرده همی تلخ کاف که رحمونوف کن کار نکنه. این خی کی مردم میترسه نمیدونه وای چی میترسه. زدک زشته لایکوت کوتاهی نکنید، لایکاتون رو بمونید تا سبب بیشتر شدن عدد بیننده. هر چی قدر که لایک رو میبونه همون قدر یعنی که آگاه میکنیم یک ناآگاه دیگر تا اینکه اون آگاه شود و چیزی کار برای این ملتمون انجام تیم. بله بیننده گرامی کوتاهی نباید بکنیم. 870 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن و 90% رحمونوف یک کیلر دانستن و 10% این مردم رحمونوف لایقی یعنی که جایزه همون یعنی که صلح دانستنش. شما رحمونوف را لایق یگان جایزه صلح میدونید؟ فرق ندارد او کدام جایزه باشد، جایزه صلح باشد. میدونید که رحمونوف یک کیلره 10% مردم گفتن بله ما رحمونوف لایق هر جایزش میدونیم پیشوای ملت. یعنی 875 نفر در نظرسنجی اشتراک کردند. 390 نفر لایک خودش گذاشته است در گذاشتن لایک ها و 63 نفر پادپیساسیا به شبکه اصلاح کرده است. بیننده گرامی در پادپیساسیا کردن به شبکه اصلاح کوتاهی نکنید. یعنی که هر یک پادپیساسیا که شما میکنید سببی چی است؟ سببی بیشتر آگاه شدن یک نفر دیگر، بیشتر گذاشتن لایک های شما، پادپیساسیا شما همین است که یعنی که مبارزه ادامه یافتنش با عملکردهای یگانه ما و شماست. وای کنید. بله وای کردیم. آقای محمد السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. سلام درودی به پایان به همه تماشابینان شما. با شما یک سوال میدادنیم. همین یگان ارتیست یا یگان همین سراینده هایی که به شما سرودهاشون در قلبتون جا شدیان هستن نامشون نگیرید مایلش. من واقعا او قدر زیاد یعنی که وقتی زیادی گوش کردنم ندارم، الله شاهد است. وقتی زیادی یعنی که وقت ما به فایده نمیخوام گذراندن. برای چی؟ به خاطر که هر کاری که من انجام میخوام بودیم در اون یگان منفعتی باشد. وقتی زیاد اضافه پیدا کردم به قرآن خواندن، به کتاب خواندن که برای من خیلی مهم است معلومات گرفتن، یعنی که نیاز بیشتر دارم. من از همین یعنی که زیاد به یگان وقت نشید گوش میکنم، ولی راستش قدر زیاد به گوش کردن موسیقی تماما یگان شوق ندارم. ولی اگر شعرهایی که در اونها مثلا دوستداری یا اینکه به خاطر تحریک مبارزه اگر برادرای خونن یا که یگان شعر نویسند، بله این یگان مشکلی نداریم که اونها را یعنی که قبول کنیم و حتی یعنی که تقدیم برای ملت و مردم هم بکنیم. به نهایت خوب. استاد فکر خودم رو دیگر خیلی میفهمانم تا که به همه مشتریان فهما باشد. هر یک انسان یک سراینده یا یک شعر جوانی یا یک سرود جوانی را دارد در سر خودش. این گفتی اورسا ویچنا پیسنیا میگون، این سرودها از یاد نمیروند. همین مسئله سویت و مسئله یعنی پرابلم هایی که در تاجیکستان هست که میگویند که حالی با سوز میشد، اینا چند سال شد، 30 سال شد استقلالیت آباد شده با آباد میشد، اینا همش همه مانند ویچنیا پیسنیا هم، اینا ادا نمیشن به فکر من. تا که این سیستم رو ما مهاجران دیگر نکنیم، ما جوانا دیگر نکنیم سیستم. ملت ایواز کنه، نه فقط مهاجر، بله معظم ملت در مهاجرت است. قوه اساسی کاری این ملت در مهاجرت است، ولی مردم در عموم باید ما کاری کنیم که تغییرات به وضعیت و حالت ملت وطن بداریم. 100% درست است. بله صحبتم را تمام کردم. هزار رحمت برای گوش کردن. یعنی منظور شما
همین بود که این ستاره پیسنیه گفتنی گپا، یعنی یک اشوله کهنه. درست است، یعنی که یک چیزی کهنه است ولی ملت دیگه میخواه که یک چیزی نو باشه، ولی با رحمانوف نمیشه. بله کافرنیهان بفرما. کافرنیهان میکروفون تا گیران که کافرنیهان گپ زد. السلام علیکم حضرت. علیکم السلام و رحمت الله. السلام علیکم حضرت. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بله حضرت اینترنت سیستم اوضاع کنده رفته سایه. بله اوضاع 100% گپ زد خودت گپ زد. بله اوضاع 100% گپ زد خودت. حضرت میگم یا بار دیگه همدردی ما با مادر قبیل جان میرسونم. در جای او هرچه باید صورت کلون او گودک میشد 24 ساعت در صورت گرد نوای در سوید میشد. نیسته یکون شیرینار که با اون هرچه را برام الله اوزانه در جای ای توف کردن در روی لوبای توجیک توف کردن اینو. با رفته شترنگ امیو واری در پیش پوتین میگه یک ای خمیر کردگی چی موندگی انشد نه شرمای نه چی ای وایده ای دولت اوینده توجیکستان چی میکنم که همه چند بوده که همه کشتنده چند بوده که همه تفلوی که چرا کشتن همینجا یا علیه کنن سنتر دوشنبه ده در راپورت 24 ساعت باید صورتو باشن نپامینت کنن که ما ایخی گودکوی عزیز ای دست دادیم. همه قگاه گفتنی بودم حضرت. سلام علیکم و رحمت الله. السلام و رحمت الله و برکاته. واقعا درسته رحمانوف از کجا دقیقا این ملت بود هست میموند، هیچ وقت این کار نمیشود و رحمانوف هیچ وقت تفیر این ملت نبود و نیست. بله واتساپ فرما. واتساپ. بله و علیکم السلام و رحمت الله. بله صدا هست. مسئله سوید گفتنیم ما که دوشنبه در خوندم که مردم یوانه در یوان حتی سوید نیست که هم بانکماتو پول گیرن. وقتی که 2 ساعت سوید میتونم اوچیرات میستید اوچیرات میرسه که سوید ها میمرن بانکماتو در پول گیرفتن هم حکومت رحمانوف میگن پشتر چه بود که مثلا اوچیرات قطعی از بانکا پول گیرفتن میشید مثلا میستادی نالی چی میگیرستی حوزی هسته که پیرودوش لدیشان بسید یا اسخط و خالان گرمانو دیگه در حساب سوید که نیست در پول روی کردن بروز دیگه نتونیستن که همون دوران گیریم. یعنی دایوان چند ساعت سویته در روز؟ قریب 2 ساعت مثال دیگه تا 10 ساعت 6 چند تا 8 سهرم همون مثلا نماز بودو تا خزوش نشد تمام میگه سویت بعضی وقتا خوش نمیتونم بخواه اخی وقتا اگه معرکه شد هم سوی معرکه چه اگه میبره اونش پرشه اگه سومیتیم ما اون سویت داره خستان بشیم که آقا خدا رحمت کنه گذاشته که پول دادن سویت حتی که سویتی که حالا دیسه فهمیده دیسه کروپسیا را پنجاکنده میگه سویت های خوبا سویت های میگه های سویت برادر پنجاکنتی بافکم در طور اگه نایزه شتگی بود در تنسه شد گفت پیشوش هم فراموش کرد که پیشو گفته بود که تو 2027 سوید نمیشه ها 18 کنی همون میگم آخی دروغ میگن بخدا شرم نمیکنن. سلامت باشی برادر. بله یک بحث بود قطعه بغداد دامی اون بعد گفتن که امیر رحمانوف برای چیز دعوت نمیکنه به سببی که میترسه از حکومتی نو بیان مخالفو بیان این مثل جزا میتیان محکمه درکتشن شد و خاطر همین نمیخواست دعوت کردن همین مثل وعدیان داشته باشه که ای خلق تاجیکستان حضور پرسه چی چیزی که مثل زندگی رو وردنگه بیان انتیاو گوی که مرا نرسیم ما با زندگی خودم باشم وقت که ما را نمیدونم یه سوال تدامیتیم خودت جواب میگویی ما اوتا تبکشم امک تبکشم اوچا تا ظلم کنم پرابلمات کنم بچه تا دا یعنی که عسکری تنتوزیا کنم 10 سال برای بچه‌ای که خدمت کردگی هر ماه هر
سیزان 5000 10000 شب کشم بزنم بگیرم بعد بگم که میبخشی برادر یوانی خیلی طریقم تو من میبخشی سوال تمام رحمانوف تو چنگرک نمونیم رحمانوف تو تجاوز نشوه بخشیده نمیشوه کسی رحمانوف هم میبخشه او مادر به خطا های رحمانوف فقط باید که این ملت چنگرک بونه تجاوزش کند یگان رای دیگه نداره این پیتوخ رحمانوف یگان ره نداره این پدنالت بخشیشش زندان کرپیش نیای بعد 24 ساعت باید مردم نشانش بود یکی این پدنالت پیتوخ نمیای یگان نمود خیلی بخشیش نمیشه این میلت مردم ایره مردم نمیبخشش ما نمیبخشیمش انم خگپه بعضی همه قانون اینا بله خاک سویازوی تاجیکستان معلومه صداتون قطع شد برادر بله واقعا درست میگه برادرایی که یومونی درسته حقیقت حال همین است چرا دروغ میگه آخی پنجکین گم میزنه که سویت هست سویت در وحدت نیست سویت در دوشنبه نیست سویت در گفت گپو یوون نیست در پنجکین سویت پنجکین تیرا برحمش گفت گپو ای خدا نمیترسه دروغ میگه آخی دروغ شما هم 6 سکوند آشکار میشه او خاطر گفت گپو دوری بد نمیره در این مسئله خوب بیننده عزیز و گرامی برنامه ما امروز تا همین اندازه ادامه کرد و دیگر مثل که واقعا هم اینترنت در روسیه مشکل است تا اینکه وارد شوند بینندگان و لایک های ما 392 لایک نمیدونم که در گذاشتن لایک ها واقعا کوتاهی کرده است واقعا کوتاهی کرده است ما شما باید رحمان رو بزنیم چپک نیم شما تلخ کف عالی هم با همی 1800 1900 نفر 2000 نفر تماشا داره نخواه که گفتی که پا نتونه هم لایک های را مونده که تو اینکه آدمی دیگه اقلا با هم لایک تو بیدار شوه یکون کار ایتانی تو بکنه یعنی همین قدر تلخ کفیم با ما میخواییم که رحمان فا چپک نیم رحمان فی کلیری پدنالت مادر بخطا را یکون خیلی نکازت کنیم با همون خاطر دیگه تلخ کف هر چی تلخ کف میشه همون قدر بازارار موای 913 نفر در یعنی که نظرسنجی اشتراک کردن بینندگان گرامی اگر بتونید یعنی که 10,000 برسونیمش نظرسنجی را خیلی خوب میشه چون 1000 نفر وقتی که نظرسنجی اشتراک میکند یعنی که رحمان پیشوای ملت شما یعنی که لایق یگان جایزه صلحش میدونید اگر بدونید بدونید بگه که هو میدونیمش یعنی برای اون لایق هر جایزه است یگان تاخیر نکردیم یا اینکه نمیدونمش من یعنی که بگو من لایق یگان نمود خیلی یعنی که جایزش نمیدونم پیشوی ملت پس آزاد در قضیه مرحمت بدروید یعنی که هر چیزی که فکر دارید در قضیه رحمانوف یعنی که نظرتون بمونید بله واتساپ بله سلام و علیکم السلام بله برادر شما در آخر برنامه هستید سلامت باشید برادر بله اوضاع میروم بله اوضاعتون است اخیر برنامه صحبت کنید که با همین شما تمام میکنیم برنامه را بله برادر ما همی چه بیزار شدیم همی روسیه هم همی تاجیکستان هم نمیدونیم چیکار کنیم دیگه سویت نیست یکمش 10 روزه که مادر ما در تاریکیه یکمش این دیمش که نه یک چیز آی گرمه نه هیچ نیست مادر ما تا 80 در رفتگی های این مرد تاجیکستان را چی برا زدی های ترس میخوام که همین درد همه ما را بشنوه همه بشنوه همین مردکایی که خودونا میزنیم در جریش هم میمونیم تا تای نافتانه جمعی کرچه میزنیم میکشید شما یک دیوسین مرد تاجیک 90% دیوسه ولی یک کلش میگه که چی با تخد دیوسی نه ما گاب زدم ما 2 بار شیشتم ما کسی نمی ملت این همی مردکای بله موسی تاجیک ما 2 بار شیشتم یک بار نه بله میفرده نیجا میه زمه روس هم میگیره فرزاداتون در اونجا یک تا میکشن تون ای کی میترسه شما ای مومالی شما الله نمیترسه ای مومالی میترسه انمیه بدبختی تا 3 چطور نگرفتگیه
یکمش نه مادر سطر داره نه خواهر سطر داره ریش عموما ممکن نیست آیا که پیغمبر اسم گفتگه که مرد بینش حکمش زنه یا نیست یعنی که ریش واجب است یعنی که در بعضی سنت مؤکد است و یعنی که خود رسول اکرم اصحاب رسول اکرم همش ریش داشتن فرقیت بین مرد و زن ریش است خداوند زینت داده است مردا را با ریش و زینت داده است زنها را با موی سر همین مردم توجیک 90% حکم زن داره حکمشان زن باید بلاگرش برآمده است میروان نارو رفتن ایجا رفتن دشتن مدرسه خوب شده او خیلی مادری خیلی تفرق کسی هیچ کار فرق نکردسی نه او داری نه سویت داری یک حق همه زمین برای تروریسم اکستریمیسم میزنن او خیلی دیگر دولت قبول نمیکنه وقتی تروریسم اکستریمیسم زده برای چی؟ برای گپ حق گفتن؟ بله همیه بدبختی ما همی است که تفکفیم یکمش که الله تمام قوم تاجیک خور کرده برای که حقیقت شد که حمایت نمیکنه دیوس های دینی که چه حمایت نمیکنه دیوس های بعد این سیمش که نه جرأت مردی ندارم شما همین مردم تاجیک دیوسی در چی میبینم درمی که زن تا یک از گرم کبی درمی نه اخی دیوس شما میگم و دیوس نیست و هیچ من دیگه هیچ که همین دستی آمده همین زنگ بزنم و اون نداره اخی آسمان یا ملائکه نمیه برای شما را یاردن بکنه بله بله میتینگ بشه جان منصر شدگیم جان منصر شدگیم والای میگو بخاطر دینت بخیر شهید میشه او زکر میگو این شهیدی فکر میکنه گم بوزی چای وقتی که آمد مسر جان تا او زبان تا قلب میکنی تا نه دین مادر نه اسلام مادر در تاجیکستان والای میگو خواهرچم از جین زربت خواهرچم از ملا نمیویم بخونیمش نیست ملا خیستم خود ازبکستان رو که می خواهر مدوطن ایتداد که ملا نیوی او چه دیگه وطن برای که اگر اون ملا بشوره بخونه اگر پرابلمش میکنن اخی او را نمیمونن امید خلصن همون ملا هم در انسان امام علی میترسن الله نمیترسن بعدی که ایجام عیب پدر مادر هم هست کرد عیب نه مادر اساسا عیب مادر که فرزنداشون عموما نمونده سنگ زنی عموما والای همجا مادر اگر گوش که سبشا فرد روز قیامش مدن از الله جو میگه اینا مادر ای بچم نکه ای خب که او خطو که خب که نموخی بله امی یک پرکی همی بود مادر هم موقع فرزندان را سر بودم من بخاطر دینت بخاطر آزادیت بخاطر همه چیز مال فرزندان عاقبت هممون مرگ یک نمود ببر که آخه تنها سوال یکی گفته بتونی الله خور کرده این ملت تاجیک که الله یه نمود گمراه خور کرده که برای که شورشون ظالمه بتون کنن ملت تاجیک من الان میکنه که من دو بار شتگیم یک بار 2.5 سال یک بار 4.5 سال پشتی که اکتن مرد تاجیک اکتن آزادی او یکش میخیزم او گب زنید میخیزم والله میگم حاضیم برم بخیزم گب زنم هیچ که پشتم نمیخیزم هیچ که انشالله روزش میرسه صدیق نشه الله حفظت کنه برادر بارک الله خداوند صف برادران رو دارای غمدار بیشتر کنه الله حفظت کنه و مادر حفظ کنه خداوند انشاءالله که خداوند ما شما را میبره و سجده شکر در وطن الله حفظ همین یک روز را انتظارم که بخیزید بم برم باید جان ماهی که بینی مولا داخل تاجیکستان زنگ زیسته تماشا میکنید والله میگم یک روز نه یک روز کنم این میده مرا پلاکت صدا پیش سامانید میبینم در جای کارت میبینید سراسیمه نشه انشالله که با پرایک کار میکنه دیگه ما باید اودین هم بریم دیگه وقتی مردنی بچه های رحمانوف دیگه وقتی مردنی رستم وقتی مردنی اسماعیل وقتی مردنی یعنی که نبیرای رحمانوف دیگه وقتی مردنی ما اتونه آرزو دارم که امام علی گفت نمونیم باید بگریزه باید رو بتخپیم
زیغ نشن کلا نقطع زن گفته که بگریزه تو انسان برو والله او خیلی این ملت های 100% این کار نمیشه هیچ وقت انشاءالله رحمان نقطع همین دوستان یک سوال دیگه باشیش همین بچه های افتار اکتیامی جزاده سن 307 همین باید حکومت نه همین چی میشه واقعیتش همش قهرمانوی ملت هنیو 307 واقعی اگر 307 دروغ باشه او قهرمان ملت نیست یعنی 307 که واقعی ملا بچه یعنی که با همین مثلا آزادانده شای این همینا هر یک 307 واقعی هر چی که 307 قسم 1-2-3 هم قدر درجهش بالاتره انشاءالله که حکومت آینده باید برای این افرادی که 307 زدگیان مبلغ معین جدا کنه که براشون بودی همچون ویترانای مبارزه این ملتن او زندانیایی که در زندان شدگیان که اونو قهرمانن و اونایی که 307 زدن گرفتگیان همین خیل هر چی قدر که 307 بزنه همون قدر شما فکر کنه که قهرمانای این ملتن 307 هیچ وقت در این مسئله انشاءالله که اون چیزی که ما نیت فکر داریم همین والله هر وقت الله میگم قلبم میلرزه مادرم میبینم در بازار عربه کشیده سر مادر در تاجیکستان عربه کشیده سر نداره خونه فرزندش در برنه کوی مردک هست بخیزه گب زنه اوخی میمری مردک وری بمبر بله همین بلوگرها که هستن والله کو همه جواب میگیم یک تا جواب میگیم برای او فریب کردگی تو شما دین تو فروختگی برای پولو شما ایمینای نمی بلوگرها کو در آبی تر این همون کیه نبروتکی یک نواسه داره کو نمیدونم کی رو بگوی اسماعیل در آبی تر این همون کردگیان دین امام علی را قبول کردگیان خدا چه بخیر همه نمی کنترل نمی بلوگرها در دست نموی همه او را اسماعیل پینگوین میگم میدونی اسماعیل دست بخیر اسماعیل پینگوین نه پینگوینگش بگو دیگه بروتکیش نگو پینگوین تمام بروتکی نه انشالله که قریبه اکر همی قگب زده سن فهمیده سن که برای همی صحبت ما گپ ما برنامه ما مبارزه ما برای آزادی همین مردم که زن دختر مادرش خلاص کنیم تلخ کفای 2000 آدم تماشا میکنه 400 آدم لایک میمونه تلخ کفن ای چی میترسن نمیدونی اگر ای خدا میترسن این رحمان رو بر وقت تلخ کف دبی رستگی بود همین شیشته ترسش از الله نیست ترسش از رحمان و فای یه زن رحمان و فای شوفتم تو چی میترسی ای اخی با والله ترسم همیز 10 نفر جمع شود من میرم من بشتم من دیگه همی جانم سیر شیدگیم در احتیاط دیم کل مستق بر از نمیده گشتگیم زمون گرمانیا در ویز اسپور نمیده برای کار کنیم قبول نکرد برای نمی امام علی پدنالر که مرا خلقستاتیا زده اوخم یوفر هم مرا شکسته سنبان نمی استاتیا شو با ایمینای اونمو ملیسایی که یک تا زنگ میزنین کو یک تا هر مصرف میکنید او در گیجه چکو کسی والله میگم یک تا بشتون هم میکنه میخره انشاءالله همون ملیسایی که زنگتون میزنن وقتی که هم زنگت میزنن کو 307 شده گیتیم بیو بخشیش پرس نام فامیلش بگی عکسش بگی اوزی دامان قریب 70 تا هست 68 یا 68 این دین آیت دیگه آمد 69 نفر هم ملیسای هستن هر یا بنی منقا و هر یا سرکجلا و چون کجلا هست که گفتی که هم یو هستن فقط نام و فامیلی هاشون کوشش کنه بنویسه بگیره یو وقت چون نزدیک موندگی هر یک کدوم یو جواب میگن بعد در اینجا یک برادر نوشته که تو گفته که رحمان فا میبخشیم جانی ونجیه چیه ما کی گفت از رحمان فا میبخشیم تخت افیرم که ای خود خیسیه که گوش کی خلاص فهمیده هیچ کس رحمان فا نمیبخشه تری گپیش کنه سلامت باشی برادر سلامت باشی الله حفظت کنه برادر بارک الله یک برادر ونجی در اینجا نوشته است ونجی من میبخشید محمد اقبال کسی رحمان فافته است
میبخشد رحمانوف رو مادر به خطا رفته است. این گپ کلا اینه که به زبانی نمیدونم توجیکی قطعی مقصد ایتایی که ما رحمانوف رو گفتیم که میبخشیم. هیچ کس نمیشه رحمانوف میبخشیم. رحمانوف بخشیدگی ملعونه، هیچ کس رحمانوف نبخشیده است. رحمانوف یه بار اتومون بخشیدن فریب میکرد. ما بچهای همونای پیامبر میگه مسلمانی زیرک از یک سوراخی دو بار مر نمیگذشت. تو ما را مسلمانی توپوی گفتنی باشه اگر میگه رحمانوف هم میبخشیم. ما این مسلمان توپوی نیستیم. عبدالله بله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خسته نباشی برادر، الله جزای خیرتون بده. خب ما هم که در نهایت برنامه شما وارد شدیم. خب این شهادت این طفلک معصوم قابل جان برای امت اسلام یک درس اتحاد، درس همبستگی شد. انشالله ملت انشالله باید بیدار شد. باید تاجیک، کسی که دعوای تاجیکیه داره و دعوای فرهنگ تاجیک داشتن داره و دعوای امت اون پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم داشتن داره، باید دیگر وقتی خواب و وقتی غفلت گذشت برفت. دیگر باید انسان واقعا شیر انسان خوردیم، شیر مادر خوردیم. این مادری که غم زد، غم با یک حجره دخانه رحمانوف نمیتواند که دل مردم این قهر و غضب و نفرت مردم فرو نشاند. این اگر همین خیل فکر بکند حتما فکرش خطای محض است. مثل این مادر نیلوفرهای بسیار در تاجیکستان در حالت وحشانیت، در حالت قشاقی، در حالت بیمسکنی به سر میبرد. آیا مگر آنها مثل این مادر حق منزل ندارند؟ آیا این رستم حتی یک همدردی را، یک تعزیه معمولی را و خود دریغ دانست که از طریق شبکه، از طریق سایت همون شهرداریش باید می نویس؟ آیا دیگر مادرات نمیخواهند که همچنین منزل داشته باشند؟ فقط این یک باعث شد، سبب شد این مادر قابل جان، این خواهر همه ما هست. الله در این مصیبت مادر صبر بده، این خواهر صبر بده. اما حکومت، مقامات های رحمانوف از خاطر باید نبرند که این ملت و تمام دارایی و تمام هر چیزی که در داخل اون ملت سرزمین است، همه ملت، همه اهالی تاجیکستان نیاز دارد. خواهرایی که بجوز این خواهر در روسیه در حالتهای به خاطر یک تیکه اینا به خاطر تأمین نفقه آمدن، بعضی آنها از شوهر جدا، بعضی آنها خب به یک سبب شوهرشان در زندان از شوهرشان طلاق دادن. خب نفقه، تأمین نفقه فرزندا به دوش اون مادران است. اون قضیه این مادر قابل جان خب درس عبرت است. برای حکومت هم باید درس عبرت باشد. باید به کارخانه جای کار تامین کنه که خواهر و مادر ما حداقل برگردن برن. در این 34 ساله که طول حکومتش دوام دارد، آخی یگان فقط از حساب 200 کارخانه میده و کلان در پیام سالانه کجا همون کارخانه هایی که مردم میرفتن دست به کار میشیدن از این زیر پای روز، از این خدمت روز کردن و برای خاطر یک لقمنان اینقدر تحقیر، اینقدر خب دیگر حیثیت آبروی زنی مادر تاجیک، حتی بعضیش به تنفروشی دست زدن به ملت های روس، ملت های ارمن. آیا این برای حکومتی 34 ساله رحمانوف هیچ تأثیری نداره؟ البته که نداره. مثل این قابل جان اگر 1000 تاشم که اگر از بین رود، این رحمانوف با آن حد رحم ندارد که حتی تا اینکه همون لمس نکند در شخصیت خودش، در اولاد و در اجداد و در خاندان ددمان پلیتی خودش، اگر این ضرب و این تلفات فرزند، اگر تلفات نزدیکش اگر از نزدیک لمس نکند، به قدر این مادر قابل جان و مثل این مادر قابل جان ها بسیار مادرایی که غم دیده و غم زدن، شوهراشون به سالهای طولانی و زندان کاری نکرده، با این ماده معروفی 307 نمیدونم 401 دیگر ماده هایی که مردم دیگر زندان های تاجیکستان جا نمانده است. دیگر نمیدونه که رحمانوف در کجا زندان نوبتش است. در دنقره و تن زندان کردن است. شاید ولایت ختلان مرکز دوشنبه را اونجا میبرد
باز هم زندان های چند طبقه میکنه به خاطر باز همین ملت ترس و وهم و دهشت. این سیاستی ترس است، این سیاستی وحشت است. مردم عزیز باید از خواب غفلت بیدار شیم، باید فکری برگشت از مهاجرت کنیم، چی در اروپا، چی در امریکا، چی در روسیه. والله این مهاجرت ها برای یگان تایما فایده نداره، یگان عاقبت خوبی ندارد، بجز بدبختی، بجز مصیبت، بجز طول حکومت رحمانوف. از این مهاجرت و از این دربدری و از این آوارگی مردم مهاجرت، مردم دور از وطن، مردمی که در تعقیب به سر میبرند، مردمی که در پیگرد قانونی قرار دارند، اینها به سود رحمانوف است. تا اون وقتی که ما بر نگردیم نرویم. همون شاهنامه فردوسی قصه کاوه آهنگر وقتی میگه روایت است که 18 پسر داشت. وقتی مارهای ضحاک میگه هر روز یک دو کله نوجوان بعد طعمه میکرد، نوش جان میکرد، میخورد، بعد آرام میگرفت. روز از روز 17 پسر این کاوه آهنگر به طعمه ماران ضحاک رفت. نهایتا فرزند نهاییش ماند. کاوه آهنگر دیگر دید که آخران فرزند، آخران جگرگوشش از دست می رود. بالاخره اون پیش دامن آهنگرش گرفت، همچون بیرق، همچون لوای مبارزه، لوای برکناری ضحاک را کرد. بالاخره با اون مردمی به شور آمده و مردمی جبر دیده و مردمی در وحشت و در دهشت از دست این ضحاک، یعنی که همه مشکلات دیده بودن، خیستن با همراهی کاوه آهنگر. این کاوه آهنگر انقلابی را برپا کرد تا این ضحاکی هر دو کیفتش مار، یک اژدهای کله خور و آدم خور از بین برد. در آبرز اون شاه ضحاکی آدم خور مثل این رحمانوفی امروز ما است. اگر همچنین خب کنیم، همچون آرامی و سکوت را رعایت کنیم، از حق و حقوق خود دفاع نکنیم، بدانید که اون ضحاک باز هم کفتان ماران ضحاک این مأموران امنیتی و داخلیش و هر طریق و هر سبب فرزندای این ملت را، حق گویان این ملت را به کام اون ماران ضحاک، یعنی به کام اون رحمانوف فعلی ما تیله میدهند. پس از ملت بیدار شوید، به خاطر مبارزه از لایک خود اجتناب نورزید. لایک شما یک کمکی است به خاطر برنامه را دیدن است. برادری صاحب کار، هر برادری که خدا دارایت داده است، نفقت داده است، تجارتی خوب داره، اون تجارت را امروز وقتی صرف کردن است. حداقل ما بتوانیم با تجارت خود، با کمک خود در این مبارزه سهیم باید باشیم. حداقل زبان ما برا باشه که روز قیامت پیش آن الله که ما را خلق کرد، ما باید جواب داده بتونیم پروردگارا در این دنیا به من تجارت دادی، مال دادی، من اون مالم را موافق استطاعت در مبارزه بر علیه یک دشمن دین، یک دشمن فرهنگ، یک دشمن ملت مثل یک رحمانوف جلاد، مثل یک حکومت ظالم رحمانوف، من اون مبلغ را صرف کردم. حداقل مبارزه جسمی قادر نبودم، اما مبارزه مالیم را صرف کردم. پس بیاید اون دارایی و تجارتی دارید برای این ملت، برای آزادی همه زندانیان بیگناه، برای آزادی خواهران و مادران، دانشمندان اینا که در زندان هستند، مثل شاکر جان و مثل دیگر خواهر رخشانه و الفت خانم و مثل دیگر وکیلان دفاع حقوق بزرگمهر و عزت امان و مثل بلاگران حقوق دلیر امام علی و عبدالستار و ذوقی بیگ و عبدالله قربتی و مثل اینها بسیار هستند که ما از بردن نام آنها عاجز هستیم. برای آزادی اینها باید بکوشیم. آینده، نسل آینده حداقل با یک نظر نیک به ما بنگرند. تاریخ گواه شود که در حقیقت ما برای این ملت حداقل صدا بلند کردیم. صدا بلند کردن هم این خودم یک جسارت میخواد، یک شجاعت میخواد. بیاید اون غیرت را بیدار کنیم برادران، مادران، خواهران.
به خاطر این ملت، به خاطر سرزمین، به خاطر شکوفایی این ملت، به خاطر برگشت از این مهاجرت ملت کش، به خاطر این مهاجرت طفل کش، به خاطر این مهاجرت جوان کش بیاید برگردیم. برگشت ما فقط شرط از همین مبارزه است. در مبارزه سهیم بودن با خود، فقط گفتن حق را به خاطر حق بگذار هر چی شویم. بالاخره ما به این دنیا دیگر سنگ نمیبندیم در سر خود. بهترین مخلوق انسان بشریت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از 63 سال بیشتر عمر ندید کو. ما که امتی هستیم، ما هم همون موافق تقدیر خود هر قدر عمر به ما عطا خلق کرده باشه الله مهربان همون را خواهیم دید. اما به خاموش بودن ما عمر ما دراز نمی شود، از ترسیدن ما عمر ما دراز نمی شود. خواهیم نخواهیم اون مرگ یا ناگهانی یا از یک راه برای ما میاد و خواهیم اون امانت پروردگار را، اون روح را تسلیم آن ذات کرد. پس آخری برنامه است برادر محمد اقبال، الله رحمت کنه شما را برادر، گذشتهاتون پیروا و بندگانی که برادرانی که در این تیم اصلاح همکار شما هستند شبانه روز خب مشغولیت های شبانه روز خود را انجام میدیم. الله جزای خیرتون تیه. خدا را شما را پروردگار را موفق و مؤید و سربلند و پروردگار را با پیروزی نهایی، با پیروزی بدون حکومت ظلم و ستمگاری این دیکتاتوری عصر پروردگار همه ما را برگرداند. پروردگار را بازم ما را موفق و مؤید و سربلند و اتحاد امت، اتحاد ملت را برای ما نصیب روزی بگرداند و در مبارزه ما را دست به الله گرداند و به آن هدفهای نهایی همه مردم مبارز ما را برساند و یک حکومت عدلی واقعی ملی، یک حکومتی که واقعا یک شخص مصلح را بر این ملت الله رهبر بیاورد و از شر این ظالم عصر، از شر این طاغوت، از شر این حکومت ستمگاری ضحاک منی کل ملت و مسلمانان را حفظ کنه، در امان خودش حفظ کنه. صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و اصحابه اتباع اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین یا رب العالمین. رب العالمین. بارک الله برادر، الله شما راضی باشد. خداوند صف برادران حق گور هر چی بیشتر و بیشتر کند. یک برادر در واتساپ می زنگ زده است که دیگه 1 مینوت نمیشه. یا دیگه فقط حق را داره. بلاگرها را شو حقارت که میگه. کامera تبکش برادر. بله کامera تبکش گابزه. بله گابزه واتساپ. خب یعنی که بله بله واتساپ. سلامت باشید برادر، سلامت باشید. انشاءالله سلامت باشید انشاءالله. تمام. خدا همه ملت تیار کنه. خب که بیا کو جواب بودی میگوی که جواب نمیتی مردم گپ زیستن. من نتونم ترا جوابت بگم با این زنگ زدستم جواب نمیگوی خودت. با واتساپ هر گپ نوشته است که کروچی شما جواب نمیتی، شما میترسی جواب نمیتی، زنگ زدستم جواب نمیتی خودت. باش کنم آخری رقمت 73 دیگه شما میترسی ایمو جواب نمیتی. اینا زنگ زدستیم. خب معلومه که کی میترسیده است کی نمیترسیده است. خب وقتی گپ زدن همین قزنگ بزنی. وقتی که گپ زدن تمام شود همه زنگا تمام میشن. بله رئیس کشپالی کو گپ زد فرمایید. چه خوب هستی؟ ما خوبیم الحمدلله. همین یک برادر حاضر بسیار گپ زد، خواب گوش کردی. میشه که خواب گوش کنی؟ من طرفدار رحمانوف بخیزه. رحمانوف سوید میتیه، رحمانوف پیشوای ملت های، رحمانوف
یعنی که برای ملت خدمت کرده است 500,000 توجیک کشته است مردم به باق مونده است من طریقه پروش نمیکنم دام صدا و سیمای تاجیکستان گپ زده است هر روز این برنامه چاپلوسان نیستن اگر اگون گپی ادکوات نی بزنی گوش میکنیم برای که طرفدار رحمانوف ادکوات نی گپ نمیزنه وقتی تا ادکوات نگپ بزنی من گوشت میکنم گپای شما ادکوات نیستن اما محمد خود همین دیکتاتور نمره یک خودتی حوزی ما تو را حضرت میگفتم 25 منو خب میشتی انا یگون چیزم نگو من یا بنده اللهم یا بنده حوزی اما پیش یک آدم گپ زد خب کردی که رنگی مویچه حواظ نمیگونی دردی من نگفته برای اون که تو دیکتاتوری چون میکنی خودت اپرافدت کرده مراجعت من با مردم توجیک با مردم توجیکستان بس اینه نام یک کودک با مقصد غرضناک می بیغرض می استفاده برده نگیرد نام همون فرزندی بیگناه نگیرد نام همون شخص نام مادرش میگیرد نام وی برای چی با مقصد غرضناکتون میگیرید گوش کن نام پیشوا را بگیریم نام عزیز ما را بگیریم نام رستم را بگیریم نام فاطمه را بگیریم نام آزاده را بگیریم نام تخمینه کلپاترا را بگیریم نام کی را بگیریم وای با مقصد تو استفاده نبرید مردم ما مسلمانید یا نه یکی همین بیت رئیس چند بچه داری سوال مردک داری چند بچه داری بسیار سوال مثلا خدا یک تشه همین تا بکشن میشوه دعا میکنیم همینجا 2000 آدم که همین تا خدا تا یک بچه هم تا بکشن بعد نامش نمیگیریم بچه تو را بکشد تو نامسلمانی تو کافری من میگم نامی همه آدم استفاده پیتوخ من ترا گفتم من بچه بسیار داری خدا همینجا امین بگه ای الله همین بچه طرفدار رحمان فا یادشم تا کرچه بزنه یگان همین تری سکین خد کلاش بزنه بگیره همین بعد که برم بچه واکشتن بگیم خب کنی بچه خوبش کن کشتنش میفورده باشش میگم نگاه که گوش کن ای آدم ای مسلمان شما نامی وای کودک نگیرید با مقصد غرضناک تو مسلمان باشی میگی نامش نگی برای چی نامش نگیریم بچه تر وقت کشتن نامش نمیگیرم من اینا اگر این بچه تا کلاش گرفتن من میگم بچه طرفدار رحمان فکشتن خوبش کن کشتنش اینا مثلا بچه رحمان فا بکشن میگم هو خرسند بشم بچه عزیز مورا بچه رحمان فا بچه‌های نبرای رحمان فا بکشن بچه اگان گاو نمیگم توی دورم برای چی برای اینکه خیلی بچه‌های ملت کشتن کم تدین و تودان این بچه ترامپ که کشتن آمین بگه خدا کلا بچه تا بگیرن ما میگیم که خلاص یگان گاو نزنی مردم کدوم گاو زد میبرم میگم تو بزی تو برای چی نومی میرا گرفتی همین تو رئیسی کشپهلی معلومی یا چوپلوسی به بچه بسیار داشته بود دسته خیلی یادش بکشن همیتا تمام امین الله اکبر بر خدا حافظ چی بگم دیگه ترا اینم قطع چی بگم اینا آخه تا آدم وقتی گپ میزنه میگه نامش نگیری ما برای چی نامش گرفتیم نامش قزاق گرفت قرقیز گرفت یهود گرفت عرب گرفت یعنی که تمام ملت گرفت من نامش نگیرم برای چی برای که پیشوی تر خر میکنه یه زنی پیشو تا شوتیم ام بله ام برمن خوب بیننده عزیز گرامی بله واقعا هم اینها میترسن وقتی که یعنی که شما یک کار کنید که فقط نام رحمان فا بگیرید نام عزیز ما را بگیرید نام یعنی که ازبک بیخ شما رحمان فا بگیرید نام کودک نگیره شما و این کار خوب نیست و این کار خوب نیست اگر شما نامش گیرید برای که مردم که میخزن که زن رحمان فا شومتیان برای اون نامش نگیرید نامش میگیریم من این بچه ترکشتن نمیگیرم نامش این مردم هم امید بگیرن بچه تا رنگی که هم رکشتن بچه ترا بکشن خدا خلاص در همین ماهی رجب در همین ماهی حرام بچه تا خدا بکشن نمیته یگون سکین خد بعد دیگه نام چه نمیگیریم ما این پتبی گپبی عقلی طرفدار پیشو رو میگن نامش نگیره انا میترن این پیدرو اینمی کازیولا همش هم تریان دیگه یا اینا قطعی رحم در کار نیست رحم خوردن به رحمان و به چاپلوسای رحمانو حرامه رحم برای این چاپلوسای پیدرو حرام رحم خوردن باید اینا را یگان تاش رحم خوردن در کار نیسته اما مبارزای بهترین هم میپرسن که بهترین مبارزه 10 تیر داشته باشیش کمه که میگن 9 تیرشه در همی خوینه و پیتخفا و کازیال اطراف بزا میزنم 1 تیر در پیشنی دشمنی من بسه دیگه یگان گفت دیگه پا دشمن دیگه لازم ندارم من 10 تیر داشته باشم 9 تیرشه در همی کلا بزا میزنم 1 تیر بسه برای دشمنم امیرا فهمی منوشیر بله
مهاجر. بله سلام علیکم. علیکم سلام. برو مادین چوپلوس. برو آمدو چی میگه آخه؟ میگه نوم شنگیری که قرش میکرده که پیشواره قطعی جانبداری رحمان رو قهر میکرده. آخه پدر نالت تو حیوانی برزگا و ما اینجا 3 فرزند داریم. میخوانم مقصد پیغام بیا که توجیه گفته فرزندوی ما هم میکشن. پدر نالت تو در بیا ببلد. تشکر برادر من. سلامت باشه. انا میتره خداوند فرزندا تا حفظ کنه. الله بهترین فرزندشون کنه، خدمتگار پدر و مادرشون کنه. تو دغمی یک برادر مسلمان یا فرزند برادر خسته گپ میزنی. انا جانبدار رحمانوف میگه نومش نگیره دیگه. واپش نومش نگیره. مونش کشتنش پوفی که. انا خدا بچه تر انا تا بکشن تو اینکه تا با کدمت گپ زد که ما خودم میگم تو کازیولی. ما نمی طرفدار رحمانوف کلاش بگیره. پیتخف روز کلاش بگیره. بله توفیق میگه مقصد در تاجیکستان بهترین زندگی داره. همه یگان چیزای مقصد گپ میزنه. خیلی خوب تشکر. من میخواستم قطعه صحبت کنم. او برامد برافت دیگه. او چی میگه؟ او طاقتی گوش کردنی دبل غمی ملت ببرویا بگن نومش نگیرش ماشین نومش بگیره. در کار نیست نومی یعنی که کودک گرفتن. رفشه لازم نیست برای ما رو نوم گرفتن. نومش نگیره. انا میای جانبدار رحمانوف. این ملت باید بفهم وقتی میگم که لایک تبمون جانبداری تب بکن در مبارزه شریک شن. انا میای که بچه تا میکشن جانبدار رحمان میگه نومش نگیره. انا میای کاری که اینو میخواهن برای ما اطراف کنن. یکی تو خوی میگه باید آدم میخزه دردی ملت کم بزنه تشو میگه او را میمونی گپ زنه. او چی گفته است؟ او دردی منه دردی ترا دردی 10 میلیون ملت تاجیک گفته است. ما بگمش که گپ نزن. اینه چوپلوس عقلش، اینه سوادش. اینا چوپلوس میگن. چوپلوس عقل سوادش انا میقای. دیگه اینا عقل ندارن. اینا دانش ندارن. اینا همین که رحمانوف چیز خفا میکنه او را تو باید نگوی نومش نگیری. اگر نومش گرفتی که پیشوا خفا شی یا اگر ملت خفا شوه ملت بم برا بچه مردم کلاش بگیرن برای یگان ارزش نداره. ولی رحمانوف باید خفا نشوه. انمی است. علت انمی است. باید که ملت نوم نگیره نومش نگیره. مونده بکشنشون. مونده چیکار میکنن کم بگیرن. انمیای ملت بفهمه خوب آگاه باشه. جانبدار رحمانوف میبرا میگن نام نگی. در مصیبت این ملت شریک نیست. تو که از محنت دیگران بغمی نشاید که نامد نیهند آدمی. تو از یعنی که وقتی که غمی ملت تو یعنی که بغمی ترم یعنی که آدم نام گرفتن امکان نداره. المسلم للمسلم کالبنیان میگه رسول اکرم. مسلمان برای یک مسلمان یک بنیاد است. وقتی که یک اعضای بدنش در گرفت همه اعضای بدنش در میگیرن. یا اعضای بدن یا برادر مسلمان تا در گرفت تو باید احساس کنی دردی همو را. همچون یعنی که بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش یک گوهرند. چو عضو به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار. تو که از محنت دیگران بغمی نشاید که نامد نیهند آدمی. اینا از محنت دیگران رحمانوف و من تبعه پیروان رحمانوف انا همه خیلی چی هستن؟ بغمن. نام آدم برای همین میگم اینا را آدم نمیگم من. اینا آدم نیستن. اینا حیوانهای دوپا. حیوانهای دوپا. اینا همینن. کل انعامن. اینا رنگ حیوانن. رنگ چارپا حیوان دوپا اینا فقط. به همون خاطر است که الله سبحانه و تعالی واقعا هم یعنی که اینا را به مانند یعنی که بهائیم حیوانشون گفته است بلکه ازلشون گفته است. رحمان و پیروش را. یگان شک شبهه نداشته باشه. یگان نفر. خوب بیننده عزیز و گرامی برنامه‌مون الحمدلله امروز هم یعنی که خیلی طولانی شد و 461 نفر و 1005 نفر هم در نظرسنجی اشتراک کردند. 90% مردم رحمانوف هرگز لایق نمیدونن و یک کیلرش میدونن، یک پیتخفش میدونن. 10% یعنی جانبداری پیشوای ملت بدستند و او را لایق تمامی جایزه ها میدونن. فاروق. السلام علیکم آقای محمد یوبا. علیکم السلام و رحمت الله. بعد سلام به تمامی مردم تاجیکستان. آقای محمد یوبا آقای یک گپ گفتنیم برآمدنیم برای همین این حادثه گذشتگی همدردی خمونه با پدر و مادر حق پدر نداشته با مادر و با تمام خش تباراش که همدردی خمونه چی میکنیم
پس خداوند را که دوش جهنت کنه که دیگه گپ ندارم دیگه همه چیز گپ میگی نمیگی نمیدون رنگی چی میشه. هزار رحمت که همین گپ میزنی اکای محمد اقبال فرزندای همین تاجیکستان هدیهش کردم میکنی. رحمت اکای محمد اقبال ما رشته همه گپ داشتیم. سلامت باشید. بارک الله. خوب بیننده عزیز و گرامی، برنامه مونه انشاءالله که تا همینجا تمام میکنیم. امیدواریم که دیگر بیننده و ملت عزیزم همه آن چیزی که در برنامه بود دیدند، فهمیدند و آگاه شدند که ما با کدام حالتها و ما با کدام وضعیت روزگارها در این وطن، در این یعنی که مکانی که رحمانوف برای ما و شما وطن ساخت و وطن ما را در یک حالت قرار داده است که وضعیت بدترین و ناگوار برای ما و شما یعنی که مهیا کرده است. در نهایت دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی ما و شما را از این مصیبت هایی که دامنگیر این ملت هست الله در حفظ و حمایت خودش قرار بدهد. الله زندانیان بیگناه این ملت از زندان ها و سیحشل های رحمانوف آزاد کند و الله سبحانه و تعالی اشک های مادرانی که در رخساره های گلگون اونها هست همیشه از رنج و عذاب هایی که رحمانوفی پلید با آنها داده است، خداوند این رنج و عذاب را در چهره آزاده، فیروزه، رخشانه، تخمینه، پروینه، عزیزما و تمام عائله رحمانوف خداوند ان همین خل جاری کند و ان همین عذاب و اذیتی که مادر این ملت میکشد ای الله در این ماه رجب، در این ماه حرام که یکی از ماههای حرام است، الله ان همین اشک در عائله رحمانوفی پلید و کثیف ای الله پاک جاری بگردان تا اینکه درد این ملت بفهمد و هر چاپلوسی که فکر میکند که رحمانوف بالا از خداوند در خاندان اونها هم همه اون چیزی که این ملت عذاب و اذیت میبیند ای الله تمام آن مصیبت ها را بالای اینها هم بیار تا اینکه اونها دردی آن چیزی که این ملت واقعا میکشد خداوند این درد را اونها هم احساس کنند. اللهم اسألك النصر، اللهم یا الله انا نسألك النصر والغلبة على من تحق بهم، یا الله ننتظر منك الغلبة على الأعدائنا يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.